سلام علیکم برادران، ما کسی خوش آمده به کانال تاچ پوکر 01 ترینکای تاجیکی برادر عزیز. اینا چیکار که گفت دادم بعد یک ساعت پس افیر سر میتیم، اینا سر دادیم خوشمند و مرحمت. برادر رقم های خالی هستن می نویسیم، رقم 1 2 3 4 5 6 7 خالی می نویسیم. 300 روبله 1800 روبله بگیرش میکنیم برادر عزیز، خوشمند و مرحمت. برادر عزیز می نویسیم، رقم های خالی هستن می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم، ما رقم های خالی را می نویسیم. خوش آمده برادر، همه کسا خوش آمده. برادر عزیز چقدر که گفت دادیم افیر سر میتیم، بعد یک ساعت پس اینا با افیر سر دادیم خوشمند و مرحمت. برادر لایک های به اسم پاپراتس که میزنه میدونیم تو که دیگه برادرمون هم به خبر شون که در اینجا بازی رفته استای. می نویسیم رقم ها همه خالی برادر، بازی نو سر دادیم. برادر عزیز می نویسیم رقم های خالی هستن می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم رقم های خالی هستن می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم رقم های خالی هستن می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم رقم های خالی هستن می نویسیم. برادر رقم های خالی را می نویسیم در افیر. برادر می نویسیم رقم های خالی را. خالی هستن می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم برادرو. اینا افیر هم سر داده می نویسیم رقم های خالی هستن می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم رقم های خالی را.
برادر عزیز می نویسیم، رقم های خالی هستن می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم، رقم های خالی را می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم، رقم های خالی را. علیکم با سلام اکای ارسای. علیکم با سلام شیرینار، زنده باشی. زنده باشی اکای ارسای، زنده باشی شیرینار. برادرم می نویسیم، رقم های خالی را می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم، رقم های خالی را. برادر عزیز خوش آمده، همه کسا خوش آمده به کانال ترینکای توجیکی. برادر عزیز می نویسیم، رقم های خالی هست. بازی را نو سر دادیم برادر رو، رقم های خالی هست می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم، رقم های خالی را. سلام علیکم با سلام اکای علی خان، خوش آمدی شیرینار، خوش آمدی. برادران اینا بازی از سر دادیم، چقدر که گفته بودیم بعد یک ساعت پس ایفیر سر میتیم، اینا سر دادیم. خوشمند و مرحمت. 5 هفته بودی تمام اکای علی خان، رقم 5 هفته اکای علی خان. برادران یک تحتا اومده استیم. اکای ابوبکرم خوش آمدی شیرینار، رقم 4-6 اکای ابوبکر. برادر عزیز می نویسیم، رقم 4-6 اکای ابوبکر. 4-6 برادر. رقم 1 2 3 موندگه کی میگیره؟ رقم 2 اکای قیوم.
خوش آمدی اکای قیوم. تاریخ هستیم شما اکای خان آمد 0-0 باشه. برادر عزیز می نویسیم رقم 1 و 3 کی میگیره؟ برادر همون لایک های به اسم پابراتسکی زنه. برادر رقم 1 و 3 کی میگیره؟ سلام علیکم. علیکم با سلام اکای گابزن افیر خوش آمدی شیری نار. خوش آمدی. برادر رقم 1 و 3 موندگه کی میگیره؟ رقم 1 و 3 اکای گابز اکای کوبرا. خوش آمدی اکای کوبرا. کوبرا رقم 1 و 3. چی میدونی؟ اکی امیر شاه آمد حضور صدر بود کی باشه؟ اکی دولت تلی که دولت تلی برادر همه کسانی که سوم پارتن برادر ازمتان رو مدگه؟ نه پاک اکی ازمتان سیستت رو مدگه علی خان مدگه نول اکی امیر اکای ابوبکر 1200 بانم کی اومده؟ امیر جان اکای ابوبکر میگه 1200 پارت. برادر آدمایی که پول پارت شیروی نه التماس چکاتون در واتساپ روی کنه. اکی کوبرا رقم چنده؟ 1200 آمد 1200 اومد. اکی علی خان نول اکای ابوبکر 1200 آمد با کی می پارتی؟ اکای قیوم. اکی قیوم او اکای گابزن افیر شیر نار دیر کاری برادر عزیز یکم اکای کوبرامون گفت 1 و 3. یک کسی که سیستت رو پارتی دولت اکای قیوم شد. سلام علیکم. علیکم با سلام اکای مظفر خوش آمدی شیر نار خوش آمدی. اکای گابزن افیر شیر نار نمجا گفت سلام علیکم نویسوندی. اکای کوبرا بی رقم 1 و 3 نویسونده اکا جون. همیشه کوبرامون یکم نویسوند شیر نار. سلام علیکم. علیکم با سلام اکای نودیر خوش آمدی شیر نار. اکای کوبراس اومد سموش. آمد اکای کوبراس سمود آمد برادر عزیز. اوکی تمام اکای گابزن نفیر آدمی میفهمدگی شیر نار زنده باشی. اکای قیوم سوم تا پارتو اکا. اکای گابزن نفیر شیر نار یکون جونا رو میشود تا جای خولی میشود. زیغ نشو اکای گابزن نفیر زیغ نشو شیر نار رو جو میشود. اکای قیوم شیر نار سوم تا پارتو. رقم چنده که قیوم؟ اکای قیوم رقم دیگه. سلام. سلام. و علیکم با سلام اپای امینه اپاشکا خوش آمدی. خطای مرا 15 میخری کبزن. رقم دی اکی میگیره برادر اکای قیومون از سموش نامد گفتی هستی ستمون دیگه کیه؟ هم 300 ما اکی قیوم به نام خودش میگه. چی بگم اپای امینه چی بگم تا اپا جان هم خیلی میگم تا چیزی که خودت گوی ما هوای هم میگم تا اپا چی گم تا اپاشکت گابزان چی گم تا که ما خفه نشوی ایما اکا بگم
استغفرالله که اپایی چی میگه؟ جونی ما بگو میگه اپایی با اپایی قیوم بگه پرفتون واسه وابی ها جونی ما بگو شوخی تمام اپای امینش جونی ما میگم تایی دفعه اکای قیوم سموش اومده اگر قیم اول میبینیم شیپلان برنامه کیه برنامه دولتی و هوای باشه اکای قیوم به نام کیرای کرده شیری نار یا میزد برنامه دولتی اکای رومیزه اکای قیوم شیری نار به نام کیرای کرده برای خمش خولی که رقم ده اکای قیم جان بچه های چه قیوم و دولت نه اکا جان من اینجا بی برادری عزیز رفته من اینجا نپرمیر میبینیم اکای چک دولتیور خالیقوویچ خلیلوویچ که میزنیم برادر میبینیم اکای رومیز بده رومیزو میگه اینا سلام علیکم من رومیزم دولت علی به نام همینه اینجا در رومیزه پلی اکای رومیزه پافتیم رومیزم تساینا رومیز خلیلو این سم نو ما اینجا 300 روبل نه این میگه به نام دولت علی هوای و خیست نه چه هوای خیست نه چه هوای چک در این رومیز چیکو میکنه با آخه یه هر جا و دامان نخی دو اکوان دورا الو او ما فهمیدیم که با چو دعوت در این با چک در این رومیز پافتگی شو به اشکا شده کجا مولا پلی یک کسی در کنید تو به اشکا شده خوب ایده نه پروف مر رومیز گفته نویسندگی ما همین چی کیولی اومدگی میبینم مر رومیز گفته گه دبری با اون نویسندگی انته نویس شد کش کرده توری نموشم مول خاطر میکشه کجون شد بی پرابلم شده معلش چند آمده گه جواب نیست معلش دو در منیره تشت کش نکی چند آمده گه 300 روبل اومده برادرها تمام کارتا ستاپ شد کارتا رو میکشیم اکای مظفر بچه و چهار سوم نپرت و شیری نر برادرایی که نه اومده سوم نپرته پیشکی پریود برادرها سوم نپرت پیشکی همه رقم که گرفته برادرها میتونه سوم تونه روی کنه اپاشکا جونی ما بگو میگه در واتساپ گپ دارم تمام جونی ما در واتساپ نویس نباشم اکای مظفر شهر نار سومو آمدگین برادر عزیز پیش های رقمات نگرفتن برادر جان سوم نپرت التیموس سومو پرپوتات میشود برادر عزیز برادر ها رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادر عزیز یه بار میخونم با دقت گوش میکنیم اکای علی خان رقم 5700 اکای ابوبکر رقم 46 روبل داری اکای قیوم رقم 200 اکای کبرا رقم 13600 روبل داری برادر عزیز کسی میزنه 1800 روبل و شاشروی نر علیکت بسلام اکای پرویز جان خوش آمدی شیری نر برای لایکو خوش آمدی رفتیم برادر رو کدام میزنه 1800 روبل و شا رفتیم رقم 1 10 تا رقم 1 رقم 2 رقم 2 11 تا رقم 3 رقم 3 12 تا رقم 4 رقم 4 10 تا
رقم 5. رقم 5 21 تا. رقم 6. رقم 6 10 تا. رقم 7. رقم 7 22 تا برادرای عزیز. رقم 7 اکیه. رقم 7 اکای علی خان آشد شوا شیر نر با رقم 7,800 روبل دیگه داری شیر نر. برادرو می نویسیم رقم های پفتور می نویسیم برادرو اکای علی خان پفتور. اکای کوبرا پفتور. پفتور اکای قیوم. قیوم افتامی دو 4 6 اول پفتور. نه آره اکای علی خان شیر نر. اکای قیوم شیر نر 300 روبل دیگه پارتو. ها پاشکا کارتوی نباید بهت میگم بنویس. اکای قیوم شیر نر 300 روبل دیگه پارتو. اکای مظفر شیر نر برادرو رقمشون پس کردن حتما داخل می نویسیم. بله کارتوی نباید 300 روبل اومد. اما برادرو کارترم بشوریم. همینم اصلاش نباشه باید. خواهی ماده خوار میشی اپاشکا ماده خوار میشی اپاد میگه ای خوارت میگه میشنوا زومبی. بله داره عزیز بود برادرو رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7. برادر عزیز یه بار میخوانم با دقت گوش کنه. اکای علی خان رقم 57,200 روبل داری. اکای کوبرا رقم 1300. اکای قیوم رقم 200. اکای ابوبکر رقم 4600. برادر عزیز کسی میزنه 1800 روبل و شاشروی نه رفتیم. رقم 1. رقم 1 20 تا. رقم 2. رقم 2 11 تا. رقم 3. رقم 3 22 تا. رقم 4. رقم 4 10 تا. رقم 5 21 تا. رقم 6. رقم 6 20 تا. رقم 7. رقم 7 20 تا برادر عزیز. جا رقم 3 برادر با 22 شوا که رقم 3
رقم 3 اکای کبرا. اکای کبرا با رقم 3800 روبل دیگه داری شیرینار رفتی. برادر رقم های پافتور می نویسیم رفتی. اکسل پافتور کبرا. یک سه کبرا. تمام اکای قیوم قارتر علیش میکنیم شیرینار. قارتر علیش بسازه. قارتر علیش میکنیم اکای قیوم قارتر علیش میکنیم. اکای کیای بو کی بود؟ مگم بود. چی نمود بازی؟ کجا؟ بازی ترینکای برادر بازی ترینکای. پافتور اکای قیوم رقم چند بود؟ اکای قیوم رقمی 2. 4 و 6 اکای ابوبکر پافتور. 7 و 5 اکی بود؟ 5 و 7 اکای علی خان. اکای علی خان چوکای بچه او چپ پافتور میگیم پس نکنی. اکای علی خان پافتور. اکای علی خان پافتور. کجا شدی رقم بود؟ اکای علی خان پافتور. برادر تمام کارتور زنی چید. برادر اینا کارتای سفید میگیریم و برادر زردش نشد سفید چه میگیریم. کیمرو واسنده باش. تمام اکای ابرار تمام اکا جان همی رقم کشید نویست اگه ویدیو داد سر از رقم ها داخل میتری. کمیرو زنده باشی اکای ابرارو زنده باشی شیطلنگ. اکای ابوبکر پافتور دیتا همه پافتور چند در کرکی؟ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7. برادر عزیز یک بار میخوانم با دقت گوش کنی. اکای کبرا رقم 13200 روبل داری. اکای قیوم رقم 200. اکای ابوبکر رقم 46800 روبل داری. اکای علی خان رقم 5700. برادر عزیز کدام میزنه 1800 روبل و شاشیرو اینا رفتیم. رقم 1 اکای علی خان قبوله. رقم 1 3 تا 10. رقم 2 رقم 2 22 تا. رقم 3 رقم 3 20 تا. رقم 4 رقم 4 10 تا. رقم 5 رقم 5 10 تا. رقم 6 رقم 6 22 تا. رقم 7 رقم 1 برادر 22 تا. رقم 1 اکای کبرا. اکای کبرا با رقم 1 3 تا 10 اوش چوشیر نار ترینکا. برادر عزیز پافتور بشه پافتور می نویسی. چهار شش اکای باش. 1 3 اکای وای.
اکای علی خان رقم چند بود؟ 57. 57. رقم دو اکای دو کیا رقم دو اکای قیوم رقم دا پافتور مدرو یکای قیوم اکای قیوم رقم دا پافتور مدروی برادر عزیز ندروی پاس نویس اکای قیوم اکای قیوم هستی افیردا نگم برادر دیگه در تیرا با پافتور اکای قیوم اکای قیوم افیر تا پیش کشیری نه اکای قیوم کنم فکر کنم اکای قیوم سوم تا پارت و شیری نر تمام اکای قیوم آیخته شیر نه رقم دو دا آیخته سوم تا پارتو برادرها رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادر عزیز یک بار میخونیم با دقت گوش میکنیم اکای قیوم سوم تا پارت شستر شیری نه بیا اکای پرویز بیا شیری نه خوش آمدی لکه بردار بود اکای پرویز لایک بردار شیری نه سی دا بردار هری تو با ما قبل است اکای پرویز جان تو شیری نریز سخن در زمین نمیمونی برادر عزیز زنده باشی دادر اومد برادرم یک بار میخونیم با دقت گوش میکنی اکای علی خان رقم 5700 اکای کبر رقم 13 2400 روبل داری اکای ابوبکر رقم 4600 اکای قیوم رقم 200 برادر عزیز کسی میزنه 1800 روبله اوش شود برادرها افیراتون همه کسر پیش کنه التماس برادر عزیز رفتیم رقم 1 رقم 1 11 تا رقم 2 رقم 2 10 تا رقم 3 رقم 3 20 تا رقم 4 رقم 4 10 تا رقم 5 رقم 5 12 تا رقم 6 رقم 6 22 تا رقم 7 رقم 7 10 تا برادر عزیز رقم 2 ای رقم 6 کیا و 22 رقم 6 اکی ابوبکر اکای ابوبکر 1800 روبله دیگه داری شیر نر بر رقم 6 اکای عزتالله شیر نر خوش آمدید رقم جمع پافتور رفته سر برادر عزیز پس شد اخدت می نویسیم اکای کبر 3 4 1 3 3 4 6 اکای ابوبکر اکای قیوم هفتار میگیری شیری نه ابوبکر 46 اوکی 57 کی بود این اکی خنای زیادش مرد مرد دیگه بودم که کبرا داره دیگه میمونه اکای اورای علیکت با سلام خوش آمدی شیری نه
چی نمیگیره. اکای قیوم رقم 2 در پافتور میدره. اکای قیوم اکای قیوم شیری نه رقم 2 در پافتور میدره. اکای زتلو شیری نه توقت که اگر همه اکای قیوم اون پاس نویسه قطعی اکای علی خان اکای قیوم پافتور اکای значи اکای وای پاس دایم علی خان. برادرها رقمی 7 و 5 کی میگیره؟ اکای زتلو رقمی 7. اکای زتلو رقمی 5 هم میگیری؟ اکای زتلو برادرها رقمی 5 کی میگیره؟ او تمام 7 و 5 اکای زتلو. اکای قیوم قطعی اکای زتلو سموتون پارت شیر اینا اکای مظفر شیر اینا دیر کردی. برادر عزیز سمو همه پارت اکای قیوم 300 روبل اکای زتلو شیر اینا سم تا پارتو بوزی را سار میکنیم. آیش سم دورا کی کلی کیمون اگر کاری نمیستم اگه واسه بوده کاری نمیستم واسه بوده؟ آه اپای امینا گوش کرده هم واتساپ در لوگوی بریم بنویس اپاش کرد چی سخن دوری مرحمت بنویس جواب میتین اپای از این بسیار بعد الو نگو تو زبرکروف کام میکنم تا چی گپی دوری مرحمت بنویس اتوید میتیتا اما اسم شما چه؟ مولدی کاش کرده برادرای عزیز لایک های به اسم پابراتسکی میزنیم. برادر عزیز یه بار میخوام با دقت گوش کنید. برادر عزیز یه بار میخوام با دقت همه کسا گوش میکنیم. اکای کوبرا رقم 13800 روبل دوری. اکای ابوبکر رقم 46200 روبل دوری. اکای قیوم رقم 200. اکای زتلو رقم 7500. برادر عزیز کسی میزنه 1800 روبل و شاشروی نر رفتیم. رقم 1 برادر پیراتون رو پیش کنید. رقم 1 31 تا. رقم 2 10 تا. رقم 3 20 تا. رقم 3 20 تا. رقم 4 21 تا. رقم 5 10 تا.
رقم 6. رقم 6 21 تا. 10 تا برادر عزیز. رقم 10 تا. رقم 1 اکیه. رقم 1. رقم یک اکای کوبرا. اکای کوبرا با رقم 1 کد با 31 باشه 4800 روبلی دیگه داری شیرینه. اوش شود. نه نویسیم پافتور باشه پافتور. اکای کوبرا یک 3. برادرم می نویسیم رقم های پافتور. اکای قیوم پافتور شیرینه. اکای قیوم 4 6 اکای ابوبکر. اکای قیوم پافتوری در رقم بود. اکای شریف خون شیر نار یه دقیقه بچه بچه هم برادرو رقم اگر نگیرم میتیم. رقم 5 تی اکای شریف خون ده. مثل او برادر ایفیرش خفاز میدونه. رقم 5 تی اخر رقم 5 پس کرده اکای. 2 قابلن ایفیر. 5 اکای شریف جون. اکای شریف خون رقم 5 اختر. رقم 2 اکای قابلن ایفیر. برادر سومتون پارتی تموم. نویس شیخ نویس. تمام اکای شریف خون شیرینه سون تا پارتو. شریف خون رقم کوبرا. برادر رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7. برادر عزیز یه بار میخوانم با دقت گوش میکنیم. اکای شریف خون بچه بچه تسترش بگی شیرینه. اکای شریف خان شیرینه شستری پارتو بوزی خنق نک برادر عزیز. گذاشت اکای گابزن ایفیر سمود گذاشت. اومد. برادرو یه بار میخونم با دقت گوش میکنیم. اکای گابزن ایفیر 2 اختر شیرینه. یه بار میخونیم برادرو. رقمی از اکای زتلو رقم 700. اکای کوبرا رقم 13000 روبلی داری. اکای ابوبکر رقم 4 6 600 روبل داری. اکای گابزن ایفی رقم 200. اکای شریف خون رقم 5 600 روبل دیگه داری برادر عزیز. کسی میزنه 1800 روبلی و شاشیرون رفتیم. رقم 1 رقم 1 22 تا. رقم 2 رقم 2 20 تا. رقم 3 رقم 3 20 تا. رقم 4 رقم 4 20 تا. رقم 5 رقم 5 12 تا. رقم 6 رقم 6 20 تا. رقم 7 رقم 7 20 تا برادر عزیز. رقم 7 هم 20 تا. رقم 1 اکیه کوبرا. اکای کوبرا با رقم 1800 روبلی دیگه دوری با 22 برادر عزیز.
برادران بنویسین رقم‌های پفتور بنویسین. یک سیاکای کبرا پفتور. پفتور شریف خون رقم 5 بود. بله. 4 شکای اول هفتی. 2 اکای کی بود اول؟ اکای گابزا نفیر شری نه رقم 2 میگیری. 2 اکای گابزا نفیر. تمام برادران رقم ها ما پفتور شدگی. رقم 2 گابزا همه پفتور دارم. رقم چند؟ زنده باشی اکای پرویز جان شری نر زنده باشی. اکای پرویز جان شری نریده. رفتیم برادرو. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادر عزیز یه بار میخوام با دقت گوش میکنیم. زنده باشی اکای پرویز زنده باشی شری نه. اکای زیادی رو تیزش بگی بچه ها چند؟ اکای گابزا نفیر سوم شما آمد اکای گابزا نفیر آمد سوم بود. جان به پارتام کشتنگیر خارده شتاد چه؟ اگه خارده کشتنگیر میگه خوزی به پارتام من قصدور میگه نمیشه و اگه ایزتلا شیری نر سوم دوای میپرده برادر عزیز خارده را میکشیم. اگه ایزتلا شیری نر نمیشه سوم تا پرتو اگه جان برایش که چند برادر ها همی خیکرن همون تا رفتنده. اگه ایزتلا میدونم تو میپرده شیری نر رو پروست ابولو مودا گاب میرسده برادر عزیز. اکای زتلو شری نه اکای زتلو شری نه میدونم تو میپرتوی نکیم اکای جان ابولو مودا گاب میرسه برای اول اجداد میکنیم تا اکای نیم 14 منوته 2 منوته پرتو اکت میشوه اجداد میکنیم تا تو پول تا نه اکای زتلو پرتو یکم یکلیم 2000 پرتو بچه ها چه بوز کدنگی رو خشیر نه پول دی جانا میشه براتون. تموم اکای کوبرا میگه پروای که میگه گرد نیست تمام برای که اکای اکای کوبرا کبرا تا اون روز باید داشته باشید 3-4 روزان هم خیلی دادیم اکای قربون کی بوده و تلفن یک از گرد زده اکاوتی های قدر اومده قرض گریف و کلیم بود دیگه هم تا رفت تمام برادر ها رفتیم یه بار میخونیم.
این مینوس میکردیم پارت بود. اکای کبرا رقم 1 3 4200 روبل داری. اکای شریف خان رقم 5 300 روبل داری. اکای ابوبکر رقم 4 600. اکای گابزن افیر رقم 200. اکای زتلو رقم 700. برادر 300 روبل پرتای تمام رفتیم. رقم 1 رقم 1 20 تا 10 تا رقم 4 رقم 4 20 تا زنده باشی اکای پرویز، زنده باشی. رقم 5 رقم 5 3 کرول برادرو. رقم 5 3 کرول. رقم 6 رقم 6 21 تا رقم 7 رقم 7 22 تا رقم 5 اکای 5 اکای شریف خان. اکای شریف خان با رقم 5 با 3 کرول و شیری نر 1800 روبل دوری. اکای زتلو برادر دمو پارتمون مینوس نکردیم. اکای کابرا مینوس کردگی نیستیم برادر. اچ دیوتا پارتو بوز کردن گیرو شیر نر مقصد بریم نکشونیم برای شما. اکای ابوبکر 4 6 پاس منویسیم برادر. رقم های پافتور منویسیم. پافتور اکای شریف خان رقم چند بود؟ 5 پافتور اکای زتلو برادران منویسیم رقم های پافتور. یک سه اکای کبرا اکای گابزن افی رقم تا میگیری اکا جون؟ رقمی 4 چند مونده؟ 2 4 اکای گابزن افی رقم تا میگیری؟ 2 4 6 کسی میگیره مرحمت کن. اکای اورای رقم 6 2 4 اکای گابزن افی برادر سمو همه پرتوی اکای نادر جان شیرینر دیر کاری اکای گابزن افیر مون گریفت. دو رقم هرچه گریفت. رقم 2 4 هرچه گریفت. اکای کی گیری فداما؟ شاله اخیرانا 2 4 اکای گابزن افیر مون گریفت. برادر رو رفتیم. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادر عزیز یه بار میخونم. برادر عزیز یه بار میخونم با دقت گوش کنیم. اکای شریف خان رقم 5 1800 روبل دوری. اکای کبرا رقم 1 3 3600 روبل دوری. اکای عزتالله رقم 7 1400 روبل دوری. اکای اورای رقم 6 600 روبل دوری. اکای گابزن افی رقم 2 4 00. برادر عزیز قدم میزنه 1800 روبل و شو رفتیم. رقم 1 رقم 1 11 تا
رقم 2. رقم 2 12 تا. رقم 3. رقم 3 11 تا. رقم 4. رقم 4 10 تا. رقم 5. رقم 5 11 تا. رقم 7 6. رقم 6 21 تا. رقم 7. رقم 7 20 تا برادر عزیز. رقم 6 اکیه. رقم 6 که اورای. اکای اورای باشه چه شیر نر و رقم 6800 روبله دیگه داری. برادر آدمایی که پافتور نویسی اکای گابزن افیر اکای کوبرا اکای عزت الله برادر پافتور باشه پافتور منویسیم. اکای کوبرا پافتور. 1 3 7 پافتور. 5 اکای شریفان پافتور. اورای پافتور. نه اکای شریفان. اکای اورای پافتور میدره اکای گابزن افیر شیر نه پافتور دره پافتور نویسی. 6. نه اکای زطلو تو اکای وای مون رقم شفاست نکنه گرفته نمیتونی. شریفون رقم 5. او رقم 6 گه. اکای گابزن افیر اورای پافتور رقم 6. اکای گابزن افیر پافتور یگون پولیس شو. اکای گابزن افیر 2 4 پافتور نه پافتور. همه پافتور. عزت الله 7 پافتور. گابزن افیر 2 4. اکای عزتلو کارتای دلاری گیرم شیری نه اکای عزتلو کارتای دلار گیرم اکا جون. تمام اکای عزتلو دلار هم بگیریم شیری نه روبل نشد دلار هم بگیریم. یا بار دیگه تمام اکای نوده جان دفعه یه اورش هم بگیریم شیری نه این دفعه یه اورش هم بگیریم. رفتیم برادرو. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7. برادر عزیز یه بار میخونیم با دقت گوش میکنیم. اکای کوبرا رقم 1 3 3000 روبل داری. اکای اورای رقم 6 2100 روبل داری. اکای شریف خان رقم 5 1500 روبل داری. اکای زتلو رقم 7 1100 روبل داری. اکای گابزن افی رقم 2400 برادر عزیز قدم میزنه 1800 روبل و شاشیروی نه. رفتیم رقم 1. رقم 1 20 تا. رقم 2. رقم 2 20 تا. رقم 3. رقم 3 21 تا.
رقم 4. رقم 4 10 تا. رقم 5. رقم 5 22 تا. رقم 6. رقم 6 12 تا. رقم 7. رقم 7 20 تا برادرای عزیز. رقم 5 اکیه اکای شریف خان با رقم 5 با 22 شیرین 1800 روبله دیگه داری. چه همون پیشینه سوزه ایران تمام برادر اکای شریف خان تمام پیشینش هم میگیریم شیرین خیره کی باشه پیشترش هم میگیریم. یک سه اکای کبرا. یک سه اکای کبرا. 7 اکای زتلو. اکای اورای رقم چم 6 پفتور. یک سه اکای کبرا 7 اکای زتلو. 5 اکای شریف خان. 5 اکای شریف خان. اکای گابزن افیر شیری نه رقم دا پفتور میدروی شیف ام قرص فکری چون قطع علیش میگم اکای گابزن افیر شیری نه اکای گابزن افیر رقم دا پفتور میدروی اکای گابزن افیر شیری نه اکای گابزن افیر اکای گابزن افیر شیری نار میدروی رقم دا پفتور اکای گابزن افیر نمیدروی اکای زتلو دا رقم 4 تی اکای زتلو کدومی رقم شا میگیری 2 شا یا 4 شا 4 و 7 اکای زتلو رقم دیا کی میگیره برادرو رقم دیا برادرای عزیز رقم دیا کی میگیره رقم 2 موندگی خوشمند و مرحمت دو اکای مظفر 7 4 2 اکای زتلو رقم 7 4 2 تمام اکای زتلو اخته 7 4 2 4 2 هم شیف تا اکای زتلو نویسه چهار دو زتلو 4 2 1 2 3 4 5 6 7 شو من السرخة ساعتي بقول لك بقى السرخ من السرخة ويكند نيم سرخة ساعتي برادرها تمام همه شید خیلی بچه تمام اکای زتلو 7 4 2 اخته شیری نه برادرها اینا قارتای سرخ شبو میگیریم دلارش نشد یوروش نشد روبلش هم میگیریم شیروی نه لا بقى كجوم وعليكم بالسلامات اکای علی خان یکم رسوندگی بود اکای علی اینا اکای زتلو یکم رسوندگی باری بولا بی دیدی زتلو رقم 2 کرگه بود 4 و 7 کرگه هر سه شگیر گفته گه دیدی علی خان رقم 2
عزت الله رقم رقم دو گرفته بود 4 7 4 2 همش گرفت. رقم دو رقم مظفر گرفته بود اکای علی خان بر رقم دو گرفته. اکای علی خان برادر روش موقفون رسیده کمتری ما بخدا میتونم با پیغمبری فرقیارمش پسند بخدا. رقم خودش رقم جان تلفن داره مونده. تمام دوشی نمیشه رقم خودش نمیشه. رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادر عزیز یه بار میخون مرو کش. بله اکای مظفر راست هم میگه. اکای مظفر جان شعری نر اکای بایمون پافتور درآمد اکای زتلو رقمو رو همش گرفته بود اکای مظفر جان شعری نه یه بار میخوام برادر با دقت گوش میکنیم. اکای کوبرا رقم 1 3 2400 روبل داری. اکای اورای رقم 6800 روبل داری. اکای زتلو رقم 7 4 2 200 روبل داری. اکای شریف خان رقم 5 3000 روبل داری برادر عزیز. کدام میزنه 1800 روبل و شاشرای نه رفتیم رقم 1 رقم 1 11 تا رقم 2 رقم 2 33 تا رقم 4 رقم 4 21 تا رقم 3 رقم 4 رقم 4 10 تا رقم 5 رقم 5 20 تا رقم 6 رقم 6 20 تا رقم 7 رقم 7 برادرو 20 تا رقم 2 اکیا رقم 2 اکای زتلاش و شعری نه رقم 2 کتی 1800 روبل دیگه داری برادر عزیز با 33 برادرم می نویسیم رقم های پافتور می نویسیم. اکای عزت الله رقم 2 7 2 7 اکای عزت الله رقم 6 اکای اورای 5 شریف خان 4 علی خان 4 اکای کی بود 4 اکای علی خان 4 برادر رقم 1 3 کی میگیرم رقم 1 3 اکای کوبرا رقم 1 3 تمام برادر همون پافتور پروس اکای عزت الله 4 پس کن اکای علی خان گرفت رقم شریف خان رقم کلشان رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادر عزیز یه بار میخونم کسی اون ندارشه
برادرای ابوار میخوانم با دقت گوش میکنیم. اکای عزتالله رقم 2 و 7 1400 روبل داری. اکای علی خان رقم 4 600 روبل داری. اکای کبرا رقم 1 و 3 1800 روبل داری. اکای شریف خان رقم 500. اکای اورای رقم 6 1500 روبل داری. برادر عزیز کدام میزنه 1800 روبل و شواشیرای نه رفتیم. رقم 1 رقم 1 20 تا. رقم 2 20 تا. رقم 3 10 تا. رقم 4 22 تا. رقم 5 21 تا. رقم 6 10 تا. رقم 7 22 تا. برادر عزیز رقم 7 22 تا. رقم 4 22 تا. برادر عزیز بارش دیگه 900 روبلی کدام میداره مرحمت. رقم 1 4 و 7 برادر وارش دیگه 22 کتی کدام میداره مرحمت. چه ساده تو اکای شریف خان چانسون داره. اکای شریف خان 0 300 روبل داشت اینجا اومد 3000 بس 3000 3000 اکای علی خان اکای کی اکای شریف خان 2700 روبل داری شیری نه 3000 چند رقم گفته بود یه رقم دور 2700 روبل داری اکای وای اکای شریف خان بچه عذر شیر نده اینجا 300 روبل در نظر باشه 100 فویز برادر عزیز. رقم 4 و 7 وارش دیگه کی میداره اکای کبرا 1 3 وارا کبرا 900 روبل کی میداره برادر ها 900 روبل وارا میداره برادر رقم 1 6 5 کی میداره 900 روبل وارش دیگه تمام اکای کبرا 1 3 اکای شریف خان نمیداره 6 اکای علی خان 5 اکای شریف خان. برادر رقم 1 کی میگره رقم 1 3 و 1 اکای وای اوخی کبرا 3 و 1 اکای کبرا بنویس. رقم 6 اکای علی خان رقم 1 3 اکای کبرا. رقم 4 علی خان. رقم 5 علی خان شریف و رقم 6 علی خان. رقم 6 خان اوکی در اومد. رقم 7 4 12 بود 6 1 3 در اومد. اوکی 6 1 3 در اومد 6 1 3 در اومد 5 اکای شریف خان نویسونشه رقم 2 برادر رقم 2 دا کی میدروه رقم 2 دا اکای علی خان 4 6 بواره در اومد برادر رقم 2 دا کی میدروه برادر عزیز رقم 2 موندگه کی میدروه برادر عزیز رقم 2 دا کی میدروه ایش که نمیدروه قرطه کشین اورای نمیدرو اکای اورای 72 اکای عزتالله 72 میگه 72 دا میدرو اومده 2 دا میدرو اومده او عزتالله 72 باشه اکای اورای دیر کردی شیر نره اکای عزتالله گیری اما سندوره شی
اکای اورای پیش آیوارد برادر عزیز زاینید کار نمیشن. همین هفتم رقم اکشادم بتونه رقمتون نویسه برادر عزیز. دو رقم داریم بود 7 رقم در اومدن. اینجا باید 400 بگیرید. تمام اکای اورای. برادر عزیز رفتیم. همه رقمو پرم. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادر عزیز یه بار میخونم با دقت گوش میکنیم سمو هم میفهمیم. اکای عزتالله رقم 72 500 روبل داری. اکای علی خان رقم 4600. اکای کبرا رقم 1300. اکای شرف خان رقم 5800 روبل داری برادر عزیز. قدم میزنه 5400 روبل شوا شیرای نه رفتیم. 5400 روبل رفتیم. رقم 1 21 تا رقم 1 رقم 2 21 تا رقم 3 22 تا رقم 4 20 تا رقم 5 10 تا رقم 6 21 تا رقم 7 21 تا برادر عزیز. رقم 3 که رقم 3 اکای کبرا. اکای کبرا با رقم 3 با 22 شواشری نه 5400 روبل دیگه داری. دو هفت اکای بای عزتالله. برادر رقم های پفتور می نویسیم. 2 7 اکای عزتالله. پس برد تمام اکای کبرا. چی میگه؟ یک سه پس برادر رو می نویسیم رقم 1 3 4 5 6 خوله. بعد باره کدوم گیرم میتونه برادر عزیز. اکای کی بدنم بالا دارم اکای مظفر اکای مظفر 5 اکای شریف خون اکای مظفر شیری نه رقم 3 4 1 6 خوله خوش ماموش مرحمت. اکای اورای رقم تا میگیری. رقم 1 هم شریف خون گرفت. اکای مظفر رقم 1 گرفتن. رقم 3 4 6 موندگه. اکای اورای یگون رقم نمیگیری. اکای شریف خون رقم چنده؟ شریف خون رقم 5 1 اکا جان رقم 7 تک شدم. بعدی برای برادرو نویسوندن. اکای اورای رقم 4 6 گیرم تا. اکای اورای رقم 4 6 گیرم تا. 3 4 6 خوله برادر عزیز. اکای اورای رقم 3 4 6 کدومش گیرم تا. تمام اکای اورای برادر رقم 3 4 6 خوله کی میگیره. 4 اکای اورای برادر رقم 3 و 6 کی میگیره. رقم 3 و 6 اکای گیاسیدین رحمان و خوش آمد شیری نه. رقم 3 اکای گیاسیدین رحمان
برادرها رقم 6 موندگه کی میگیره؟ رقم 6. اکای مظفر رقم 6 میگیری؟ اکای مظفر رقم 6. اکای گسیدین رقم چند؟ 3. 6. 3. اکای مظفر رقم 6 موندگه میگیری؟ اکای مظفر برادر هستی هم اینجا؟ برادر رقم 6 کی میگیره؟ اکای گیاسیدین سون تا پارتو برادر عزیز با کسیم نداره شد. اکای گسیدین نداره تمام اکای مظفر رقم 6. اکای زتلو شیری نر 100 روبل دیگه پارتو. اکای مظفر رقم 6. اکای زتلو 100 روبل دیگه پارتو شیری نر. اکای مظفر پارتیا. تمام اکای زتلو. اکای مظفر سون داره. تمام اکای زتلو تمام. اکای مظفر سون پارتو شیری نر. اکای مظفر اکای مظفر سون پارتو. اکای کیا سمشرا. اکای کیا؟ اکای کوبرا. اکای کوبرا سون مدرخ برادر عزیز. زنده باشی اکای کوبرا زنده باشی. اکای مظفر پارتو. پارتو میگه. تمام اکای مظفر سون دوما. تمام اکای اورای رفتیم. رفتیم برادرو. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. برادر عزیز یه بار میخونم با دقت گوش میکنیم. اکای اورای زنده باشی شیر نر برای لایکو زنده باشی. تمام اکای مظفر اومد. یه بار میخونم. اکای اورای رقم 4200 روبل داری. اکای زتلو رقم 2700 روبل میپرتوی. اکای شریف خان رقم 51200 روبل داری. اکای گلشدین رقم 3 چی؟ اکای گیاسیدین رقم 300. اکای مظفر رقم 600 برادر عزیز. کدام میزن 1800 روبل و شاه. تمام برادران رفتیم. رقم 1 11 تا. رقم 2 11 تا. رقم 3 20 تا. رقم 4 21 تا.
رقم 5. رقم 5 3 دمه. رقم 5 3 دمه. رقم 6. رقم 6 21 تا. رقم 7. رقم 7 20 تا برادر عزیز. رقم 5 اکی شریف خان. اکی شریف خان با رقم 5 با 3 دمه و شد شیر نر 1800 روبله داری. 3 دمه اکی اوراجان ترینکا میشه برادر عزیز ترینکا میشه و همه کارتای بلند میشه در مقصد ترینکا میشه اکی جان همه کارتای بلند ترینکا برادر 3 توز میشه بعد 3 توز یاونچ بلند نمیشه کدام 3 توزانه یا پدر اشوت ما یا کارتا پدرکا میشه شما برادر عزیز برادرم مینویسیم رقمای پفتور رو مینویسیم اکی اورای رقم چند بود؟ اورای رقم 4. برادرم مینویسیم رقمای پفتور رو مینویسیم برادرای عزیز مینویسیم کارتای که اینجا یک دیست 5 یک اکی شریف خان تمام اکی عزتالله تمام چی میگه که عزتالله؟ حاضر میگه پس میگه دم پس میگه باید میپرتم برادر رقم های پفتور هم می نویسیم اکی دو اکی اورای رقم دیم اکی اورای گیری او 4 برادر رقم 3 6 7 کی میگیره 3 6 7 3 کی بود؟ اکی گیوسیدین اکی مظفر اکی گیوسیدین اکی مظفر رقمتون نمیدره برادر اکی مظفر اکی گیوسیدین شیروی نار میدره برادر رقم 3 6 7 خوله کی میدره 300 روبله برادر عزیز 300 روبله برادر عزیز 1800 روبله بگیرش میکنی برادر عزیز می نویسی برادرم می نویسیم رقم 3 6 7 خوله خوشمند و مرحمت تمام اکی اورای 2 و 4 پس برادر رقم 2 3 4 6 7 خوله خوشمند و مرحمت برادر رقم 2 3 4 6 7 2 4 پس میگم واسه درست گوشم رو ایتون اکی اورای دواتسا بیموی علوگو شیری نار سون تروی کنی برادر رقم 2 3 4 6 7 خوله خوشمند و مرحمت اکی تمام اکی اورای اکی مظفر اکی کبرا رقماتون ده نمیدره اکی شریفتون چی بچهش کنم
حاضی می بیانکای شریف جون شیری نروز شریف خون حاضی همه می بیا شیروی نر حاضی همه با جمع شما می بیا برادر در فیر 9 نفریم برادر یه رقمی میگیریم قرطرم میکشیم برادرای که نو اومده همه کسا خوش آمده برادرو لایکای بیسم پابراتسکی میزنیم میدرویم رقمای خولی را میگیریم برادرای عزیز می نویسیم رقمای خولی هستن می نویسیم برادرای عزیز می نویسیم رقمای خولی هستن می نویسیم برادرای عزیز می نویسیم رقمای خولی هستن می نویسیم خوش آمده برادرها همه کسا خوش آمده برادرای عزیز همه کسا خوش آمده می نویسیم می نویسیم برادرو رقم 2 3 4 6 7 خوله خوشمند و مرحمت برادرایی که نو اومده همه کسا لایکای به اسم پابراتسکی میزنیم برادرای عزیز اکی مزفر مو چند است بسکست اکی تو برسی صدر بودی پرد تو مزفر یه بار اومده بیاد یا با اکی دو بار پرستم چند بار پیشایی ممکن بوز کرده پیشایی بوز کرده نه چکی نموشته منو باید برده بوزی کار اکی مزفر شیری نر پولیتی اگان جانا میشه و اکا جان هم سون تا پارتفتگی بازی کرگی اکا جان نواز بو پراورکا کردسیم بو بای میکنیم یکی مزفر باید چه پوش پارت یا واتساپ ده اکی مزفر خود شیری نر چکو تا هر شده واتساپ پارتو چکوی که نو پارتفتی اکا جان هر شده واتساپ پارتو پیشایی خون پست برادر رقم های خولی هستن می نویسیم
گپ نیست اکای شریف خان، خوش آمدی برادر عزیز. بوبیو زنده باشی اکا. برادران می نویسیم، رقمای خالی هستن می نویسیم. برادران می نویسیم، رقمای خالی را می نویسیم. اکای مزافر چکو شما فرد شما هر شما اون پرویکا میکنی تمام اکای مزافر چکو اومده هر شد پراورکا میکنیم چه شیری نه گاب میزنیم. آمد اکای مزافر آمد چکو. اکای مزافر دو تای رقم میگه رقم دیگه اکای مزافر کدام رقم ها میگیری شیری نه کدام رقم ها. اکای مزافر کدام رقم شد تیم تا شیری نه نویس سه را. تمام اکای مزافر رقم سه ای خود. برادران می نویسیم، رقم های خالی هستن می نویسیم. برادرایی که نو اومده اما کسا خوش اومده برادران رقم های خالی هستن میگیریم. رقم 1 2 4 5 6 7 خالی میگیریم. برادر عزیز خوش اومده اما کسا خوش اومده می نویسیم. برادران رقم های خالی را می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم، رقم های خالی هستن می نویسیم. می نویسیم برادرای عزیز. برادرای عزیز می نویسیم، رقم های خالی هستن میتونین نویسید. با رقم در ستون با همین رقم برادر عزیز برای اول پیشکی نویسه زنید کنید. برادر عزیز خوشمند و مرحمت برادرو.
اکای اورای اکای زتلا شیروی نر نمیگیره رقمتون. اکای شریف خان شیروی نر نمیگیره رقمتون. می نویسیم برادرو، رقمو هم می نویسیم. می نویسیم برادرای عزیز، رقمای خالی را می نویسیم. برادرای عزیز، رقمای خالی را می نویسیم. برادرای عزیز می نویسیم، رقمای خالی را می نویسیم. ده نفر این برادر رو دایفی رقمی می گیریم. برادرای عزیز می نویسیم، رقمای خالی هسته می نویسیم. می نویسیم برادرای عزیز، همه کسا خوش آمده. رقمی 1 2 4 5 6 7 خالی خوشمند و مرحمت. برادران می نویسیم، رقمای خالی هسته می نویسیم. اکای ابرار فکر جان خوش آمدی. شعری نه نمیدون مردم همه یک خواب کردن، نمیدون چی که پیشت که خواب کردن. برادر خوابشون گرفت، نمیدون که خواب کردن. خوش آمدی اکای ابرار، خوش آمدی. برادرای عزیز می نویسیم، رقمای خالی هستن، میتونه نویسه وزیرک گذارم. برادرها 4 5 نفریم در افیر. برادر عزیز می نویسیم، رقمای خالی را می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم، رقمی 1 2 4 5 6 7 خالی خوشمند و مرحمت. می نویسیم برادر عزیز، رقمای خالی هست. برادر عزیز می نویسیم. برادر 4 5 نفریم، رقمی میگیریم، قرطرم میکشیم. می نویسیم برادرها، رقمای خالی هستن، می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم، رقمی دو رقمی میگیریم، بازیرم میگذرونیم. برادران می نویسیم، رقمای خالی را.
برادران می نویسیم، رقم های خالی را می نویسیم برادر عزیز. رقم های خالی هستن میتونه نویسی. اکا ارسای خوش آمد، هیچ گاب نیست، شعری نه هیچ گاب نیست. ترینکا رفته سه برادر، هیچ گاب نیست. ترینکای توجیکی رفته سه، رقم 300 روبل برادر عزیز، 1800 روبل ویگرش میکنه. اگر خوشمند باشی مرحمت. رقم 1 2 4 5 6 7 خالیه. خوشمند و مرحمت. اگر ژلن داشته باشی گیر، یه رقم دو رقم گیر. بنویسیم برادرو، رقم های خالی را بنویسیم. بنویسیم برادر عزیز، رقم های خالی را بنویسیم. اگه ایسا یکون رقم نمیگیری، رقم خالی هست نمیگیری. برادر عزیز بنویسیم رقم های خالی را. برادر عزیز بنویسیم، رقم های خالی هست بنویسیم. برادر عزیز بنویسیم. برادر عزیز بنویسیم، رقم های خالی را بنویسیم. برادر عزیز بنویسیم، رقم های خالی هست میتونه گیره. بنویسیم برادر عزیز، رقم های خالی هستن بنویسیم. اندری خوش آمدی اکای اندری. سلام علیکم. علیکم و سلام اکا جان، خوش آمدی. شیرینات خوش آمدی. اکای بازی ترینکای توجیکی میکنم برادر عزیز. یا رقمش 300 روبل، یا رقم میگیری 300 روبل، 7 رقم پشت 1800 روبل ویگرش میکنی برادر عزیز. همین رقم بلند اومد، 1800 روبل ویگرش میکنی برادر عزیز. اگر خوشمند باشی مرحمت. رقم 1 2 4 5 6 7 خالیه برادر عزیز. لوبای رقمش میتونی گیری. رقمی ابیغزای رقم سه لوبای رقمش میتونی گیری. یا رقم 300 روبل برادر عزیز، ویگرش 1800 روبل. خوشمند باشی مرحمت.
برادر عزیز می نویسیم رقم خالی هستن میتونه نویسی. برادر عزیز می نویسیم رقم خالی هستن میتونه نویسه رقم را گیره بازی را گذرونیم. برادر عزیز می نویسیم رقم خالی هستن می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم رقم خالی هستن میتونه نویسی. برادر عزیز می نویسیم رقم خالی را می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم رقم خالی را می نویسیم. رقم خالی هستن پکا میتونه نویسه برادر. برادر عزیز می نویسیم رقم خالی هستن میتونه گیره زنگ کنشه ادم پس بودشان نگذارم. برادر رو می نویسیم رقم خالی هستن میتونه نویسیم. برادر رو همه کسا خوش آمده می نویسیم رقم خالی را. برادر عزیز می نویسیم رقم خالی هستن میتونه نویسیم. برادر عزیز می نویسیم رقم خالی هستن میتونه نویسیم. برادر عزیز رقم خالی هستن میتونه نویسه حوزی بودشان بگذرونیم. برادر همه کسا خوش آمده. برادر عزیز خوش آمده.
برادر عزیز می نویسیم رقم های خلاصه میتونه نویسید. برادران می نویسیم رقم های خلاصه می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم رقم های خلاصه رقم 1 2 4 5 6 7 خله خوشمند و مرحمت. می نویسیم برادران رقم های خودی را می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم رقم های خلاصه میتونه نویسیم. برادر عزیز وزیر حوزی میگذرونیم. می نویسیم برادر رقم 1 2 4 5 6 7 خله خوشمند و مرحمت. برادر عزیز می نویسیم اگر رقم خلاصه میگیریم مردم پس دیگه رقم نمیشه کنه. برادر عزیز میتونه نویسید. برادر عزیز می نویسیم رقم های خلاصه می نویسیم. برادر عزیز می نویسیم رقم های خلاصه می نویسیم.
برادر از می نویسیم شیروی نر کسی کدام رقمی را میگیرم مرحمت برادرم می نویسیم شیروی نر سلام علیکم برادرو و علیکم السلام اکی منوچه رو مده کو اکی عزیزم اکی منچه رمجای براد اکی چور اکی منوچه اکی منچه رمجای تو ایفی رو نخونده سبودی آدم ها رقم 6 هو اکی منچه رقم 4 رقم 6 اکی عزیز نویس برادرای از می نویسیم شیروی نر رقم ها را می نویسیم اکی اندره براجون همینجا باشی براد بنویس معلومات میتیم شیر نر رقم ها را می نویسیم شیروی نر سمو را می پرتیم رقم ها را می نویسیم رقم 1 2 5 7 خولیا 1 2 5 7 کسی خوشمند مرحمت رقم شو بنویسه می نویسیم برادرای عزیز رقم ها را می نویسیم شیروی نر رقم ها را می نویسیم قرطه را می کشیم شهرزاد بلومد که عزیز دستی تیه بله بله اکی عزیز جان اومد شیر نر اومد اکی عزیز اومد برادرای عزیز می نویسیم شیروی نر اکی مزافرم اسم بگی می نویسیم رقم او را شیروی نر کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت بنویسه رقم شو تیجه اکی من چک واتساپ ده بچه چه پرتو بچه کو بگیرین شامی سیتی ده تمام اکی جان رو میبینم مونده بود 300 روبل بله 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 اکا جون دینا 300 روبل موندگی بود بچه اوچا اکا من چند قپ هفتی شیر نر چک تروی کو اکا من چه رو بنویس رقمی چورا گرفته اگر بنویس چه 1200 رو 1200 رو 1000 رو 1200 سم پارتو با 1200 میشه 1500 1200 دیگه دور 1200 دیگه برادرای عزیز می نویسیم شیروی نر
رقم ها را می نویسیم بچه ها. چه رقم 1 2 5 7 خلیه خوشمند و مرحمت. رقم ها را نویسیم برادر و خرطه را کشیم. بله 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 اکا جون. اکای مظفر 5 و 7 هفتم بگی گفته 5 و 7 اکای مظفر. برادر از رقم 1 2 را کی میگیره؟ رقم 1 2 خلیه. مظفر 3 گرفتگی با 5 7 هم گی. بله. رقم 2 را اکای منوچهر گیر میگیره. رقم 2. رقم 1 کی میگیره؟ رقم 1 خلیه. اکای مظفر ابو 600 دیگه پارتو کو. اکای مظفر جون 600 رو دیگه بچه چه پرتو. رقمی 1 کی میگیره؟ شروع نه. رقم 1 خلیه. اکای عزیز رقم 1 همه گیری شیرنار. اکای عزیز رقم 1 گیر خرطه را تاوتیم. رقم 1 کی میگیره برادرای عزیز؟ رقم 1 خلیه. رقم 1 برادر خلیه خوشمند و مرحمت. رقم 1. رقم 1 برادرای عزیز رقم 1 کی میگیره؟ بله برادرای عزیز لایکو را میمونیم. شروع نه لایکو را میمونیم. شتوبی برادرها همه ببینه بدرویه. رقم 1 خلیه. رقم 1 برادرها کی میگیره؟ رقم 1 خلیه. رقم 1. رقم 1 برادرها کی میگیره؟ می نویسیم شروع نه. دایفیل 5 6 نفر این برادرها رقم 1 موندگی های. واره های که نه اکا جون واره نیسته. رقم 1 موندگی. اکا گبزن ایفی رقم 1 موندگی برا جون. رقم 1 گبزن ایفی. تمام برا جون خاطر هم میکشیم. تمام برادرای از خاطر هم میکشیم. سیصد رو بول اکی گبزن ایفی را اومد.
کسی میزنه برادر آشا 1800 رفتیم. بله اومده که 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادرای عزیز التماس شیرونر افیراتون پیش کنی بچه چه آمد اکا جان آمد اکا گردن افیر آمد برادرای افیراتون پیش کنی شیرونر افیرای پیش میکنیم. رفتیم. اکای مظفر رقم 3570 اکای عزیز رقم 6 300 روبل داره اکای منوچه رقم 42 900 روبل داره اکای گبزن ایفی رقم 100 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر 1800 روبل آشا. رفتیم. رقم 1 21 تا رقم 2 22 تا رقم 3 21 تا رقم 4 10 تا رقم 5 21 تا رقم 6 10 تا رقم 7 21 تا رقم 2 برادرها با 22 شاتا بچه و چه اکیه رقم 2 اکای منو چه روش شوتا براجون 1800 روبل دیگه داری آشا برادر اکای من چه روش شوتا می نویسیم رقم رو برادر پفتار باشه پفتار بنویسی. اکای عزیز پفتار رقم چنده 6 می نویسیم برادر پفتار باشه پفتار می نویسیم. اکای منوچهر اکای مظفر اکای گبزن افیر برادر بنویسی. منوچهر پفتار رقم چنده 42 رقم 1357 موندگه برادر رقم 1357 اکای مظفر جلانی باشه مرحمت اکا جون برادرای عزیز کسایی که نمیگیرم پس نویسم بچه ها چه 15 گبزن افیر اکای مظفر چوکاری برادر عزیز رقم 73 را میگیری شیری نر 5 خولی اکای شریف خان اکای شریف خان بچه ها چه 73 موندگه 73 73 موندگه 3 و 7 اکای کبرا اکای کبرا خوش آمدی براد اکای مظفر برادر عزیز رقمش چند بوده که مظفر 350 اکای مظفر بچه ها چه ایفیر تفتیش کشید نه برای که اکای مظفر خیلی باید کدوم گفتم اکا جان میگیری نگرفتی اکای کاف را دادم برای که برادران میگم افیراتون پیش کنه برای چه برادر برای که شما اجرات نکنه برادرای عزیز به همون خاطر تیسس قرطه را کشون اکای گردن افیر سم پارتوقتی اکای کبرا 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1200 روبل اکای کبرا آمد. شاید روبل آمد. میخونیم برادران میخونیم اکای عزیز رقم 600 اکای منوچهر رقم 42 2100 روبل داری اکای گبزن افی رقم 1500 اکای کبرا رقم 37 600 روبل داری برادران عزیز کسی میزنه شیروی نر آشا باشه رفتیم. رقم 1 20 رقم 2 21 تا بله اکا گبزن افیر اومد بچه چه سمود رقم 20 رقم 4 20 رقم 5 22 تا رقم 6 20 تا
رقم 7 11 رقم 5 برادرو با 22 آشا تا بچه اوچه 1800 روبل داری آشا رقم 5 اکی گبزن افیر آشا اکی عزیز پست می نویسیم برادرو می نویسیم رقم را مظفر اگه میگیری رقم 6 اکی مظفر بچه اوچه کوبرا 3 و 7 هفتور چورا گیره که من چیر کدام رقم خولی اکی شریف خان برادر رقمی 2 و رقمی 6 خولی رقمی 2 و رقمی 6 رقمی 2 و رقمی 6 خولی اکی شریف خان میگیری اکی شریف خان اکی گبزن افیرم هفتار درم رقم 2 رقم 6 اکی گبزن افیر بله گبزن افیر پفتار با رقم 6 هم گرفت رقم 2 اکی شریف خان 1 5 7 گبزن افیرم 1 5 6 3 و 7 اکی کوبرا میگفته کسی نداره رقم 2 اکی شریف خان اکی شریف خان سوم تا پرتو برا جون همه سینه رو بیترونی یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونی اکی منوچه رقم 4800 داری اکی کوبرا رقم 3 و 7 00 اکی گبزن افی رقم 1 5 6 900 روبل داری اکی شریف خان رقم 2 300 روبل داری برادرای از کسی میزن شیرو نر اوشا بله اکی شریف خان آمد برا جان آمد رقم 1 12 رقم 2 21 رقم 3 20 رقم 4 11 رقم 5 20 رقم 6 21 رقم 7 رقم 17 تا برادرای عزیز رقمی 2 با 21 رقمی 6 با 21 برادرو باره کسی خوشمنده مرحمت بدره 900 روبلی برش دیگه 900 روبلی برادرای عزیز برده کسی میدرو مرحمت برادرای عزیز رقم 2 و 6 برادرو برده اکی 2 و 6 برادر میدرو کی میدرو برادر شیروی نر اکی کوبرا برادر اکی منوچیر برادر است برادر میدروی رقم 7 کوبرا برادر اکی منوچیر برادر میدروی شیر نه سوم ده همی برادر رقم 7 کوبرا برادر از می نویسیم برادر کی میدروی شیروی نر برش دیگه برادر کی میدرو 5 گیر اکی منوچیر رقم 5 اکی منوچیر رقم 1 3 4 ده برادرو کی میدرو 1 3 4 خولیه رقم 1 3 4 برادرو خولیه بره کوبرا اکی مظفر بچه او چه میدروی
رقم 1 3 4 برادران 900 روبلی برش لگه کی میدروه؟ کس میدرو مرحمت برادرای عزیز خوشمند و مرحمت نویسی رقم 1 3 4 خولیه. رقم 1 3 4 برادر خولیه بره کس میدرو مرحمت لیماما رجبالی 900 داشت کنی اوای اخیمون کی کبرا برادرای عزیز رقم 2 رقم 5 رقم 6 رکشیم کشکه تمام برادرای عزیز میکشیم بچه ها چا میکشیم 2 رقم برای دو کسی دیگه در اومدگی برادرها کس میزنه 3000 روبلی وش باشه. دو 5 6 هفته 2 5 6 7 2 5 6 7 2 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 قرطه برادران اینجا میسته میخونیم. اکی شریف خان رقم 2 300 روبل داره. اکی گبدن ایفی رقم 6 900 روبل داره. اکی کبرا رقم 700. اکی منوچه رقم 5 900 روبل دیگه داره. برادرای از کسی میدونه شیرای نر اوشه باشه بچه اوچه 3000 روبلی رفتیم. رقم 2 11 رقم 5 22 رقم 6 20 رقم 7 رقم 5 برادران با 22 آش شوته اکی منچر 3000 روبلی داری بچه اوچه آش شوته می نویسیم رقم را 3000 روبلی رقم را می نویسیم شیروی نر کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت نویسه. 2 شریف خان 1 6 گبزن ایفیر 5 2 اکی منچه رقم 2 را گرفته اگر یکم رقم دیگر را بگی شیر نر اکی منچه رقم 5 و 3 را میگیری 5 و 4 را میگیری 5 و 7 را میگیری گبزن ایفیر 1 6 1 6 3 اکی گبزن ایفیر 1 6 اکی منچه رقم 5 4 7 خولیه 1 6 اکی منچه اکی گبزن ایفیر 3 پاس 3 را پس کار رقم 3 5 4 7 برادر موندگی است 5 و 7 اکی منچه رقم 3 و 4 کی میگیره رقم 3 و 4 خولیه رقم 3 و 4 برادرای عزیز یگان خوشمند دیگه باشه مرحمت 50 اکی منچه رقم 3 و 4 برادرای عزیز می نویسیم رقم 3 و 4 خولیه رقم 3 و 4 خولیه برادران می نویسیم رقم 3 و 4 برادران کی میگیره رقم 3 و 4 خولیه رقم 3 اکی عزیز رقم 4 کی میگیره شیروی نه رقم 4
رقم 4 برادر اگر خواهشمند باشه مرحمت نویسه. رقم 4 خولیه. رقم 4 گبزن افیر ده بگیر. کسی میبرو عزیز پاک ها؟ عزیز اکا از بچه ها چستون تا پرتو شایسته دو بلو آمده که شایسته آمده که جون 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای شریف خان رقمی 200 اکای گبزن ایفی رقمی چنده 1 6 4 1 6 4 00 اکای منوچه رقم 57 3 و 300 داری اکای عزیز رقمی 3 رقمی اکای عزیز رقمی 3 برادر 300 روبل دیگه داری. برادرای از کسی میزنه شیروی نر آشه باشه. رفتیم آمده که از رقم 1 21 تا رقم 2 10 تا رقم 3 20 تا رقم 4 20 تا رقم 5 20 تا رقم 6 12 تا رقم 7 11 تا برادرای عزیز رقم 1 برادرها با 21 آش شوتا بچه اوچه رقم 1 آش شوتا 1800 روبل داری با 21 آش شوتا گبزن افیر براجان آش شوتا هفتور اکی عزیز رقم 2 پس اکی عزیز رقم 3 هفتور می نویسیم برادرای عزیز رقم ها را می نویسیم شیروی نر کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت 10 11 نفر این برادرو هفتور رقم چنده اکی من چیر 57 رقم 1 2 4 6 موندگی های رقم 1 2 4 6 اکی گبزن افیر هفتور میرای بچه چه نه برادرای از رقم 2 خولیه برادر رقم 2 اگر گبزن افیر هم پس کنه رقمی 2 6 گبزن افیر رقم 1 و 4 کی میگیره رقم 1 و 4 خولیه برادر رقم 1 و 4 یکم خواهشمند باشه مرحمت نویسه رقم 1 و 4 برادر کسی میگیره مرحمت نویسه برادرای عزیز رقم 1 و 4 رقم 1 و 4 برادر میگیره رقم 1 و 4 برادر خولیه خواهشمند و مرحمت رقم 1 و 4 برادر یگان خواهشمند هستی رقم 1 و 4 برادرای عزیز می نویسیم
خواهشمند و مرحمت برادرای عزیز رقم 14 خولیه. یک چور اکی 015 یک چور اکی 015 خوش آمدی برات. اکی 015 اسم تفاعت و شیر نر. یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت. اکی 015 سمش آمد 00. برادرای عزیز یه بار میخونیم شعرهای نه. اکی عزیز رقم 300 اکی منوچه رقم 57 2700 رو داری. اکی گبزن ایفی رقم 26200 رو داری. اکی 015 رقم 1400. برادرای عزیز کسی میزنه شعرهای نه 1800 رو آشوا رفتیم. رقم 1 20 رقم 2 21 رقم 3 11 رقم 4 20 رقم 5 22 رقم 6 22 رقم 7 رقم 7 20. برادرای عزیز رقم 6 22 رقم 5 هم برادرها 22. دو رقم برادرها واره کرده. کسی خوشمنده مرحمت برادرای عزیز بدروه برادر 900 روبلی واره. نه 100 روبلی برادرها واره اگه خوشمند هسته 3 واره اکی عزیز. واره دا کی میدرو با شیروی نر واره دا می نویسیم. کسی خوشمنده مرحمت واره دا بدروه رقم 3 اکی عزیز. واره دا می نویسیم شیروی نر کسی میدرو مرحمت واره. واره دا کی میدرو بچه اوچه واره شدگه 1 2 4 7 خوله 900 روبلی واره. واره دا کی میدرو شیروی نر یکم خوشمند دیگه هسته. واره دا برادرها یکم خوشمند هسته شیروی نر میدرو این برادرها واره شدگه 900 روبلی برادرها واره. بله 1500 روبل پفت مگه 500 روبل دارم. اکی عزیز
برادرای عزیز می نویسیم رقم 1 2 4 خالیه. برادرای عزیز رقم 1 2 4 7 خالیه. برادرو وره شیروی نر می نویسیم وره دا کی می درویا. واره دا برادرو کی می درو شیروی نر ورش لگیه. خویشمند و مرحمت ورش لگیه. یگان خویشمند باشه مرحمت. برادرای عزیز نویسه واره دا. تمام اکا جان میکشیم. شیری نر میکشیم. اکا من چرم رقمش ورک لگیه. تمام قبول عبرتای عزیز میکشیم شا. شیروی نر میکشیم. سلام علیکم گفته برادرمون. علیکم بسلام اکا. رقمی 3 کس رو مدکن. 1 کس رو مدکن. 3 رقم داری. کس میزنه برادرای عزیز 2100 روبل باشه. رفتیم. برادران 900 روبلی واره با چروی نریش کنه درومد. چروی نر مقصد یا اون درومدگه. مقصد شمس بود چند براتون کمتر. اگر هم همه درومد مقصد شد که بود میکدی. سه شش 3 5 6 ها. رفتیم برادرای عزیز. 3 5 6 3 5 6 3 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 خط برادر من اینجا میسته میخونیم. اکای منوچی رقم 5 2700 روبل داری. اکای گبزن ایفی رقم 6200 روبل داری. اکای عزیز رقم 3 600 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نه اوشا. سلام علیکم سوزی خوبی چیگه پای. اکای شیرالی خوش اومدی بچه اوچا بره بود برادر جان. رفتیم برادرای عزیز. رقم 3 21 تا 21 تا. رقم 6 رقم 6 20 تا. برادرای عزیز یک نیم هزاری برش لگه اگم خوشمند دیگه نیسته. اکا شیرالی برادر اسپیت کردی برادر. رقمی 6 را کی میدرو برادرو. رقم 6 اکیه رقم 6 اکا گبدن ایفیر برادر رقم دا میدروی. رقم 3 و رقم 5 برای 21 دا. برادرای عزیز می نویسین. اکای گبزن ایفیر بچه اوچا میدروی در رقم دیو نمیدروی. یک نیم هزاری برای. اگر ندروی یکم برادر دیگه بدروی هست. ما پاس گفته اکای شیرالی اکای قلندر و شیری نر میدروی. بعد ایفیر برادر همین قرطه اخیرون شد که برداشتم کسی میتونه کدام رقمی را بگیره. بعدی واره برادرای عزیز. بعدی واره برادرای عزیز رقم 6 را کی میدرو. رقم 6 یک نیم هزاری واره نیسته. 2 رقم دا میکشون. برادرای از 2 رقم دا میکشون. کسی میزنه برادر اوش باشه بچه اوچه. کسی میزنه اوش باشه. بعدی باره نمار 1
من سومی پرتم اکا من رفتم دوای اکا جان واتساپ دا بنویس رفتیم رقمی 3 5 3 5 3 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 قرطه اینم جمعه ایسا کسی میزنه شیروی نر اوشه باشه بچه اوچه رفتیم قبول های برادرای عزیز اخیران خاطر برشن نویسیش رفتیم برادر رقمی 3 11 رقمی 5 10 رقمی 3 برادرو با 11 آش شوته برادر جان ای برای حق نگرفتم بچه اوچه 3000 روبله توزه بچه اوچه آش شوته اکی های رقمی 3 اکی عزیز آش شوته برای جان آش شوه رقمی 3 اکی عزیز رقمی 7 015 رفتیم اکی بعدی باره نومر 1 نومر 1 اکی قلندر و شیر نر اکی سعید رقم 1 برادرای عزیز می نویسیم رقم را شیروی نر رقم را می نویسیم اکی منوچه رقمی 7 رقم چنده اکی منوچه بعدی باره برادر کسی میتونه کدام رقمی را بگیره اکی منوچه رقمی 7 گرفتگی هم یکم رقم دیگر را بگیر رقم 2 4 5 6 خولی های رقم 6 و 5 تمام برای جون اکی منوچه رقم 6 و 5 اخته رقم 2 و 4 کی میگیره رقم 2 و 4 خولی های اکی 0.2 از مشکل داشت منوچه رقم 4 6 و 5 رقم 2 و 4 کی میگیره شیروی نه رقم 2 و 4 رقم 2 و 4 خولیه شیروی نر می نویسیم رقم 2 و 4 اکا پولا پارت افتم تمام اکای قنانده 0 0 رقم 2 و 4 کی میگیره شیروی نر می نویسیم وای اکای قبلا ایفر چند سون داره برادرای عزیز می نویسیم شیروی نر رقم 2 و 4 کی میگیره بچه ها چه رقم 2 و 4 خولی اکای گابدن ایفیر سم تا پافتون برادرای عزیز سمود رفت رقم 2 و 4 برادرای عزیز می نویسیم رقم 2 و 4 خولی های رقم 2 و 4 کسی می پرتیه رقم 2 و 4 کی میگیره شیروی نه رقم 2 و 4 خولی های رقم 2 و 4 برادر خولی های مرحمت شیروی نه رقم 2 و 4 کسی میگیره مرحمت رقم 2 و 4 برادر خولی های کسی میگیره مرحمت نویسه یکم خوشمند است برادر رقم 2 و 4 ده شیروی نه می نویسیم رقم 2 و 4 خولی های برادر رو می نویسیم
برادرای از می نویسیم شیروی نه رقم 2 و 4 کی میگیره؟ پنج کس ده مونده. برادرای از رقم 2 و 4 کی میگیره؟ شیروی نه قرطه را کشون در 5 کس اگر کش گوی میکشون. برادر هم لایکای بابوگیر همونه شیروی نه رقمی هو تمام براد 1 3 5 6 7 میکشون. برادرای عزیز کسی میدانه شیروی نه 5 رقم در برادرها 1200 روبل آش باشه. یک سه پنج شش هفت 1 3 5 6 7 1 3 5 6 7 1 2 3 4 5 6 قرطه برادرای اینجا میسته. کسی میزنه برادرها 1200 روبل آش شد. تمام تمام اکا جان رفتیم. رقمی یه بار میخونیم. اکای 015 رقمی 700 اکای قلنده رقمی 100 اکای عزیز رقمی 3 و 300 داری. اکای منوچه رقمی 65 200 داری. برادرای از کسی میزنه شیروی نر آش باشه رفتیم. رقمی 1 21 تا. رقمی 3 21 تا. رقمی 5 11. رقمی 6 32 تا. رقمی 7 رقمی 20 تا. رقمی 6 برادر بس 32 شد بچه اوچه 1200 روبل دیگه برادر دوریا شود. برادرها مقصد خواهشمندا باشن قرطه را کشیم 10 نفر شدیم برادرای. اگر یکم خواهشمند دیگه باشه قرطه را کشیم دلچی می نویسیم برادرها پفتو را که منچیر می نویسیم برادرای عزیز رقمو را می نویسیم سرمون اکای عزیز رقمو را می نویسیم شیروی نه رقمی اکای حسین برادر رقم 1 2 4 7 خولی اکای حسین اکای برادرای عزیز رقم 1 2 4 7 خولی کی میگیره؟ رقم 1 اکای رودی حسین رقم 2 4 7 برادر خولی 2 4 7 دو را بگیر اکای ابرار رو خوش آمدی براد. برادر رقم 4 و 7 کی میگیره؟ رقم 4 و 7 خولی رقم 4 و 7 کی میگیره؟ شیروی نر
رمیز اکای رمیز رقمی 4 وقت دیگه بگیری. یک اکای حسین گریف دیگه. برادرای از می نویسیم رقمی داره اکای ابرور گرفت رقمی روزی رقمی 7 اکای دل صاف بگیر تمام اکای دل صافم خوش آمدی برات برادر سمو را میپرتیم شیرون است و علیکت با سلام برات خوش آمدی اکای دل صاف برادر سمو را میپرتیم شیرون است قطر را میکشیم نمیشه نمیشه. پرتم اکای ابرور شیروان اومد شیروان بدهیم برادرای عزیز سمو را میپرتیم شیروی نر سمو را میپرتیم قرطه را میکشیم اکای حسین اکای روزبک اکای دل صاف. اکای حسین اکای روزی ای برادر سمو را میپرتیم اکای حسین اکای کی؟ اکای حسین اکای روزی ایو اکای دل صاف. اکای روزی خودش اکای حسین چو کیست اکای عزیز رقمی سه را گرفتگی یک حسین گرفت 4 اکای روزی رایل رمیز اکای رمیز گرفت همچنان رقمی 4 برادران سمو را پرت شیروی نر خرطه را میکشیم رمیز اومد دل صاف اومد بذارم دومده اکای حسین بچه ها چسون تا میپرتو اکای حسین رمیز خلیل او رفته کم سمش اومد اکای حسین بچه ها چه خودت موندی دل صاف 900 اومد اکای حسین برادر تیسترش گیر شیری نر رقم چند اکای حسین رقم یک برادر کی میگیره اکای حسین برادر با فکرم پاس کرد چوکا اسم شنا پرتو رقم یک کی میگیره رقم یک در برادر یگان خوشمن است نویسه رقم یک اکای دل صاف بده شیروی نه قرطه را میکشیم برادر کسی میزنه و شو رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای منوچه رقم 65 2700 دورا اکای عزیز رقمی 3000 دورا اکای حسین رقمی 1 اکای حسین خزم ندورا اکای ابرور رقمی 200 اکای رمیز رقمی 400 اکای دل صاف بگی رقمی 71 300 روبل داره برادرای از کسی میزنه شیرون نر اوش شود رفتیم رقمی 1 10 رقمی 2 10 رقمی 3 22 رقمی 4
الو 21 وا کاکا رقم 5 11 رقم 6 22 رقم 7 مشا کسوز نقص 20 برادرای عزیز رقم 6 و 22 رقم 3 و 22 برادرای عزیز براش لگه 900 روبلی کسی خوشمنده مرحمت 900 روبلی بدروی بچه بچه مرحمت رقم 3 رقم 6 برادرای عزیز براش لگه کی رقم 4 رومیز 1 و 7 برای اکیدل صوف 1 و 7 اکیدل صوف رقم 2 و 5 رکی مدرو اکی 2 و 5 برادرای عزیز رقم 2 و 5 اکی ابرو رو برادر برد مدرو این بازی خودش برد داره بچه بچه برد بدروی مرحمت 3 و 6 بارش دفتن 3 و 6 رقم 5 اکی ابرو اکی رقم 5 اکی بود اکی من چرا اکی ابرو رو برادر رقم 2 را بگی اکی من چه رقم خودش در اومد اکی ابرو رو رقم 2 رقم 2 را کی میگیره رقم 2 اکی ابرو رو کدام خبر ننویسم بیاوزم همین چور رومیز دروما اکی دل صوف بگی رقم 1 و 7 اکی من چه رقم 5 دم در اومد اکی ابرو رقم 2 تمام سمو را میپرتیم شیروی نر سمو را میپرتیم برادر قرطه را میکشیم اکی دیل صوف بگی سم پرتا بچه اوچه اکی ابرو ختم ساونو کی پرفتم اکی ابرو بسته پرفتم اومد اکا جون اومد بزرندم اکا رفت بله اکا جون اومد همی اکی ابرو رو براجون اومد اکی رومیز برادر رولی بستو اکی رومیز اکی رومیز هم اومد اکی دلی صوف برادر با کدام نام اینو تمام براجون اومدگی از شیرینر اکی دلی صوف اومد براجون اکی دلی صوف 1800 اومد خیر همیز اومد بله اکی دلی صوف هم اومد رگیون گوته 42 چی بوشه رگیونی چی بچه ها چه 42 نفهمیدم تیمورسکی اوبلاست هم یا چی بله اکی دلی صوف 300 روبل دورا 300 روبل دورا دلی صوف بله رگیونی برنگی اکی ابرو رو فاید نمیدونم نواستی بیست که کجا رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم
اکای عزیز رقم 3000 داره. اکای منوچهر رقم 65800 داره. اکای رومیز رقم 400. اکای دل صاف بگی رقم 17 300 روبل داره. اکای اکای ابرو شیری نه ابرو میسوندی. اکای ابرو رقم 200. برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر 5400 روبل ادوشی اوش باشه. رفتیم رقم 1 20 رقم 2 21 تا رقم 3 20 رقم 4 11 رقم 14 رقم 5 11 رقم 6 22 رقم 7 20 رقم 6 برادرها با 22 آش شوات بچه اوچه 2 توز آمده تا باید 6 دیگه با 22 آش شوات 5400 روبل داری. اکیه 5400 اکای منوچهر آش شوات اکای ابرو رقم 6 اکای دیل صوف بگی رقم 17 اکای عزیز رقم 3 اکای منوچهر 7 گفته رقم چنده؟ اکای منوچهر برادر بعدی باره کسی میتونه کدام رقمی را بگیره بچه چه رقمی 2 5 4 موندگه کدامش هم میگیری 2 5 4 اکای منوچهر رقمی 2 5 4 4 و 5 اکای کی اکای تولت برادر رقمی 2 را میگیری. رقمی 2 را کی میگیره شیرونه رقمی 2 خولیه رقمی 2 اکای دل شد بچه ها چه رقمی 2 را میگیری. تمام رقمی 2 اکای دل صاف بگی بچه ها چه پرتو 300 روبلی دیگه. هزار و 800 کی پفته بود 1800 اکای دل صاف دکه 900 دیگه آمد. اکای شیروان آمد. اکای کیه اکای شیروان 300 روبل آمد. اکای آمد اکای کی دیگه کی گیری اکای دلشاد آمد. دلشاد رقم 2 00 اکای دیل صاف دیگه اومد 300 دیگه اکای دل صاف بگی پفتم اکای ابرو آمد 300 روبل. اکای دل صاف بگی 900 روبل آمد. اوکی برادرای عزیز قرطه را میکشیم شیروی نر کسی میزنه بچه های اوچه آش شوه کسی میزنه برادرو عد دوشی آش شوه بچه های اوچه رفتیم لبکه چیکو کنم مسکو برلو زفت نی برلو نه برلو پاسلاژیر که بزنین همونجا روش میره نه اکای عدس یعنی سندرم براین همونجا پرسین اوشیش نازکه که زفتم دیگه واسه شیده جای اومده بیتون جای دلیل نوایده واسطوشن ده بگذاره برلو زفت نی بروید برلو زفت نی بروید برلو پاساژیر که بزنین روز همونجا میبره روین همونجا بعد دالشی بعد 200 متر دیگه میمونه یک برلو زفت نی اگون 2 کیلومتر هایشمون
برلا و همون پس لجیرکا میزنه 2 کیلومتر برین همونجا مالید اکم دایفیرم رفتیم برادرو 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونی اکی ابرو رقم 600 اکی دیل صوفی رقم 1 و 600 روبل داره اکی عزیز رقم 3 2700 روبل داره اکی منوچر رقم 4 و 5 6600 داره اکی دلشاد رقم 200 برادرای عزیز کسی میدونه شیروی نر آش شو رفتیم رقم 1 20 رقم 2 22 تا رقم 3 10 تا رقم 4 20 تا رقم 5 22 تا رقم 6 30 تا رقم 6 شوتا 1800 روبل داری آش شو برادر Acá de la software de factor. De la software de raqami 1 و 7 اکای منوچه رقم 4 و 5 اکای توفت رقم 2 تمام اکای از جان در واتساپ ما نوید شیرین ارسم داریم حوضی میپردیم اکای عزیز پس رقم 3 هم اکای دلشاد اکای توت اکای دلشاد خطی اکای توت اکای توت اکای دلشاد خطی برادرای عزیز شیر و نر می نویسیم رقم را کی گرفته 300 روبل کدم توس تمام راجان آمدگی باشه تمام رقم 6 برادرها کی میگیره نه پفتور بود اکم اکای ابرو رقم 6 پفتور میگه کو ها پفتور میگه دانش اینا دافنو پفتور تمام اکای ابرو رقم 6 اخته دیگه کیو گرفته اینجا همه گرفته گه اکای تو دادو پارتوس اکای تو دافنو اکای یکم تمام راجون گاب نیست قبوله شیری نر اکای ابرو قبوله هم رقمش پفتوره او بس اکای پفتور اکای دل شد اما اکای تو تا چاوه اکای دل شد بله اکای دل شد اینا اکای دل شد جون بچه چه سوم تا پارتو شیری نر اکای از ریسک درست میشه پارتو رو واتساپ اکای واتساپ دا بنویس شیر نه نویستیم تمام راجون رفت روی کدوم دو بار 300 روبلی بسه اکای
بانومی اکه بانوم دلشود میده ای بانومیش دلشوده شم شده میخوادیم نه کدام کارت داشتم بسیار این کی؟ یعنی ده از این بچه این نیست نه اینو سیبربان کرد اصلا از این بیشتر اسمم که بینمش دلشود 300 بود دلشود 300 بلومو دایکو رفتیم برادرای عزیز 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکی دا دلی صوف رقم 1 و 7 0 0 اکی منوچه رقم 4 و 7 6000 دوری اکی دلشاد رقم 2 و 3 0 0 اکی ابرو رقم 6500 رو بداری برادرای از کسی میدونه شیروی نر آش شواشه رفتیم رقم 1 20 رقم 2 21 رقم 3 11 رقم 4 21 رقم 5 20 رقم 6 20 7 20 برادرای عزیز اینجا در شیروی نر رقم 2 برادرو با 21 رقم 4 برادرو با 21 باره کرگن شیروی نر 900 روبلی کسی جلن داره مرحمت بدروی بارش لگه رقم 2 رقم 4 رقم 1 باره دلی صوف رقم 6 باره اکی ابرو رو اکی منچر دگم رقم دیگه تنها مدرو رقم 2 4 می نویسیم شیروی نه رقم 3 5 7 خولیه 3 5 7 رقم 5 اکی رومیز رقم 3 و 7 اکی میدرو رقم 3 و 7 خولیه اکی دل شد برادر رقمش برادر اکی دل شده رقم 7 اکی منو چیر درومه رقم 3 اکی میدرو برادر است رقم 3 خولیه رقم 3 هفتم درومه رقم 3 برادرای عزیز رقم 3 خولیه رقم 3 برادر 900 روبلی بارش لگه شیروی نر 1900 روبلی برادر بارش لگه بچه اوچه برد برادر بردی کلان های کسی زن برادر زندگیش 588 گرد است و مکره شیروی نر عزیز زنده باشی براتی شیر نری تو پگاه نفس اکه از روی کری چوه گب نیست اکه از جون زنده باش شیر پلنگ رقم چنده گیری؟ کی؟ رومیز رقمی اکه رومیز رقم 5 رومیز رقم 5 برادرای از رقم 3 را کی میگیره؟ رقم 3 اکه دلی صوف هم اومد تمام اکه عزیز جان بچه اوچه دیده سی کوشه نه روی میکنم تالی برادر این واتساپ ما عزیز گفته نویس تمام اوش کار دلای برا جان سم تا روی میکنم دیگه صوف بگیر رقم چنده گیری؟ دل صوف بگیر رقمی 1 گرفت برادرای از رقم 3 را کی میگیره؟ رقم 3 خولیه رقم 3 رقم 3 را کی میگیره؟ نیست برادر خوشمن قرطرم میکشون یکم خوشمن نیست رقم 3 دکه دل صوف بگیر رقم 3 را هم نمیگیری نباشه برادر رو میکشیم تمام برادر رقم 3 خولیه همه رو نویسم بگی سونی هم اومدگه تمام برادر رو قرطرم میکشیم چی؟ اکی کی؟ عزیز؟ دیگه بانک هست دیگه بانک هست
بذار کپی کرده دیگه بس که روی کشه اومد بازی راست خوشه خیلی که اومد جان بچه های اوچه که عمر خیام برادر خودت دیدی استی که من دادی چشمی خودت که ایسان بچه های اوچه شورگوی شوریده اسم برادر یه سوالی میتی بچه های اوچه خاطر بجایی برادر نکشیده سم کو رفتیم رقم 1 2 4 5 6 7 1 2 4 5 6 7 1 2 4 5 6 7 1 2 3 قرطه برادر من اینجا میستم میخونیم اکی دلشد رقم 200 اکی ابرار رقم 600 روبل داره اکی منوچهر رقم 4 و 7 5100 روبل داره اکی رومیز رقم 500 اکی دل صف بگی رقم 1 براجان 00 کسی میزنه شیرو اینا آشه بچه اوچه رفتیم اما چی خیلی که جان هر که فوکسوی خیچه داره بچه اوچه او آدمایی میکنن که برادر او میتونن ما برادر دو روسی در ترینکش دیم ای قرار میفهمیم یا کنچه تیل ما چانسی میشه خیلی برادر خودت میتونی و فکرم بچه اوچه میخوری شتی گوزه 6 دربی برادر کسی میدانه 4800 روبل بچه اوچه آش شود 4800 برادر ای یک قرطه نگرفتیم برای که یک رقم خولیه یک قرطه نمیگیرم شیرنر 4800 کسی میزنه آش شود رفتیم رقم 1 12 رقم 2 10 رقم 3 رقم 4 رقم 4 31 رقم 5 رقم 5 21 رقم 6 رقم 6 11 رقم 7 رقم 7 20 رقم 4 که اکی منچه رقم 4 قدی برادر آش شوته 4800 روبل دیگه بچه اوچه دوری آش شوته عد دوشی برا جون آش شوه رقم 4 می نویسیم برادرای عزیز رقم ها را می نویسیم رقمی 3 را بگیر گفته رقمی 3 زنده باشی اکی منچه می نویسیم برادرای عزیز شیرای نر می نویسیم رقم 1 2 4 5 6 7 خولیه 1 2 4 5 6 7 خولیه می نویسیم پفتو رقم چنده یک منچه 4 و 7 اکی منوچهر داشت برادران می نویسیم رقم 1 2 6 5 خولیه 1 2 6 5 تمام اکی منچه جان بچه ها چه ریسکی واتساپ ده بنویس برادرای عزیز می نویسیم شیرای نر 1 6 5 1 6 5 اکی منچه ریسکی بنویس ده واتساپ برادر پرتون تا رقمی 2 را کی میگیره رقمی 2 را بگیر گفته اکی ابرور رقمی 2 را هم بتیشه 2 و 3 را اکی ابرور
اکای شیروان شیروان بگانم شیروان میبین که دولتی نه دولتی رو اکای یعنی کیه نه اکای دیل صوف بگی اومد اکای دیل صوف بگی گذراندم شیف انا باید اکای شیروان اکای ابرو رو میگه با نام شیروان اکای ابرو رو باید رفتیم برادرو از همه سنی هم هست رفتیم برادرو یک بار خرطه را میبریم بچه و چه میکشیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای ابرو رو رقم 3 و 2 0 0 اکای منوچهر رقم 4 و 7 9300 روبل داری اکای دیل صاف بگی رقم 1 6 5 0 0 برادر از کسی میزنه شیرای 9800 روبل آش شود رفتیم نویستم اکا تمام اکای منچهر نویستم در باشال استمد میره براد رفتیم رقم 1 21 رقم 2 10 رقم 3 22 رقم 4 22 رقم 5 10 رقم 6 11 رقم 7 10 رقم 3 برادر با 22 رقم 4 برادر با 22 900 روبلی برای کسی خوشمند مرحمت بچه بچه بدرویا کسی میدرو مرحمت برادرای عزیز برادر کی میدرو اکای منچه یکون رقم دیگه ده میدروی ته اکای منچه پارتون اکای منچه رو ما رقم 6 اکای منچه رو بنویسید رقم 3 و 4 برادر 900 روبلی رقم 6 رقم 6 اکی بود برادر رقم 6 رقم میدرو رقم 6 اکای رقم 6 اکای منوچهر درآمد اکای رومیز یگان رقم دیگر را بگی رقم 5 اکای دیل صاف بگی اکای رومیز یگان رقم دیگر را بگی بچه بچه رقم 6 اکای منوچهر درآمد اگه رقم 6 3 و 4 ورق رگه 6 تکی درما 5 رقم 7 اکای رومیز رقم 1 و 2 را کی میگیره نگذاشت اکاکو حالی اکا جون میگذاره شیری نر منم یه دقیقه توقت که برادر دوشنبه سیتی اکا دوشنبه سیتی های رقم 5 گرفت چه رقم تمام رقم 5 گرفت دیگه رقم 5 اکای دیل صوف بگی هزار و 800 روبل اکای دیل صوف بگی اومد اکای دیل صوف بگی دوشنبه سیتی اکا جان یه دقیقه برادر همی سیم برادرهای بینو 1800 دولت دیار اومد اکای رومی شاه اومد رومیزم 900 روبل اکای دولت دیار 1800 اومد زیبر کنی میشوه اکای منوچهر رقم با در اومده تمام اکا جان تمام اکا جان اکای کی اکای منوچهر اکای منچهر یه رقم دادر اومد رقمش وارد اوخی شانس روی کشه اولی اکای منچهر اکای منچهر برادر نامری کارتات بک نامی کیه بانوی منچهر فایزلویویچ بانوی منچهر فایزلویویچ خیلیتی برادر
برادر عزیز از سبربانک ما شیر نه رفت تکتا اینا براجانش 6000 رفت بچه اوچه دوشنبه سیتی تاجیکستان دا رفت. خواهی برادر چک شما نمیخویم میپرتیم تا همه درومه برادرای از رقمی یک دو دا کی میگره رقمی یک دو دا یک دو را کی میگره شروع نر می نویسیم رقمی یک دو خالی های 6000 پاف میشه خیلی رقمی یک دو را کی میگره شروع نر رقمی یک دو نیست خواهش من میکشم کارت را 3 4 5 6 7 میکشیم برادرای عزیز کسی میزنه شروع نر آشه بچه اوچه یا ابن سکای دل صاف بگی شیرپلنگ زنده باشی. رقم چنده؟ 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 کارت برادر من اینجا میسته میخونیم. اکی ابرو رقم 300 اکی منوچه رقم 46 2400 داری اکی رومیز رقم 700 اکی دیل صوف بگی رقم 5900 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر آشه بچه اوچه حالی سو میکنیم 5 رقم کسی میزنه برادران 3900 روبل بچه اوچه آشه 3900 روبل رفتیم برادران. رقم 3 20 رقم 4 21 تا رقم 5 20 تا رقم 6 21 تا رقم 7 20 تا برادرای عزیز اینجا در شیروی نر رقم 4 با 21 رقم 6 با 21 برادرای عزیز باره کرگن من 21 رقم 6 من 21 رقم 4 برادرای عزیز اگه خوشمند باشم مرحمت شیروی نر برادر بدروی بچه اوچه رقم 4 و رقم 6 4 6 اکی رقم 6 گرفته برای همیشه هم گرفته بود. برادرای عزیز یگان کس میدرو برادر شیروی نر باره برادرو میدن چانسی میشه گه 1900 روبلی باره برادرای عزیز 1900 روبلی یگان کس میدروه 1900 روبلی رقم 357 کی میدروه رقم 357 این دو رقم دا برادرو دبوزی نبود رقم 357 1900 روبلی کی میدروه 7 باره اکی ابرور 1900 روبلی اکی دیل صاف بگی میدروی شیر نر رقم 5 اکی دیل صاف بگی رقم 3 اکی بود برادرای عزیز رقم 3 دیگان خوشمند دیگه نیسته 1900 روبلی باره بدروی دیل صاف بگی رقم چند؟ رقم 5 1900 اکی دیل صاف بگی 1000 روبلی دیگه بچه اوچه می پرتوی اکی ابرور 1900 دیگه برادر 1900 روبلی برای رقم 3 موندگه رقم 3 را کی میگیره رقم 3 شیروان که کی ابرور
برادران رقم 3 در کی میدرو آمد اکا جون 1900 اومد اکا دیل حساب بگی 1000 روبل دیگه بچه و چه رقم 3 اکای رامیز 1000 روبل اومد تمام اکای رامیز رقم 3 برای جون اکای رامیز سنتا پارتو 1900 روبلی اکای ولی بچه و چه شیر نر برده بود رو برادر گذراندم اکای دلی صوف آمد برادر جان آمد خوش آمدی اکای ولی اکای رومیز بچه و چه سنتا پارتو قرطران بکشیم چه اومد برام قدر اومد وارد رقم 3 اکای رومیز تمام در رقم 1 و 2 بود نبود دواره کاس ازانه برادران کروک میزنه گفتی گفو پلی کروک رفتیم برادرو آشا برادرو بله برادرو کسی میزنه آشا 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 هستی بزنه برادرو آشا باشه میخونیم اکای منوچه رقم 46 2400 داری اکای ابرو رقم 700 اکای دل صاف بگی رقم 500 اکای رامیز رقم 300 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر ولی حساب میکنیم 5 رقم بود برادرای عزیز کسی میزنه 8000 روبله بچه و چه آشا باشه 8000 روبله برادرای عزیز همیشه هم برادرای یک قرطه گرفتگی نیستم بچه و چه همه روزیه قطر رو کنم تیاره برادرای عزیز قطر رو کنم شیروی نر همه جای همه این برادر چو کرد ها تمام رفتیم برادرای عزیز رقم 3 12 رقم 4 11 رقم 5 10 رقم 6 10 رقم 7 رقم 7 20 رقم 7 اکیه اکای ابرور آشاتا براجان 8000 روبله آشاتا بچه و چه اکای ابرور با 20 برادر 8000 روبله آشاتا برادر عزیز آشاوا با 20 می نویسیم برادر رقم را برادر می نویسیم شیروی نه رقم را می نویسیم
کسی کدام رقمی را میگیرم مرحمت برادرای عزیز نویسه. شش رومیز می نویسیم برادر رقم را می نویسیم. شیرای نر کسی کدام رقمی را میگیرم مرحمت برادرای عزیز. 57 اکی منچیر رقم 1 2 3 4 خالی ای برادرای عزیز. رقم 1 2 3 4 3 و 4 اکی دیده صاف بگی. رقم 1 و 2 را کی میگیره؟ 1 و 2 1 و 2 رقم 1 و 2 این واری کلام ازد اکی شیروان بچه و چه زفترک پونی مازه این چی برادرای از رقم 1 و 2 را کی میگیره؟ شیروان در آش شود تا اکی کی شیروان شوخی میکنیم بچه و چه آش شود. اکی ابرو چی میگه؟ اکی ابرو در واتساپ نویسونده. گم نیست که جون موزی. رقم 1 و 2 را برادرای از کی میگیره؟ رقم 1 و 2 خالی ای 1200 اکی کی اومد؟ دیره صاف بگی. رقم 1 و 2 اکی ابرار بچه و چه اکی ابرار گرفت. الیو شین با اینجا شین آخی هوای این تونکوی اول شده دونکو تمام اکی دیره صاف بگیر سمو داما. اکی رومیز سوم پرتو شری نر اکی رومیز تمام اکی ابرارف دیدم شری نر نمی حوزیست چرز سیکوند و جز پلد میرس شری نر اکی رومیز سوم تا پرتو شری نر اکی رومیز اکی رومیز هستی همی جودا شری نر برادرها رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادر عبور میخونیم اکی رومیز سوم تا پرتو اکی رومیز اکی رومیز هستی افیر دا شری نر اکی رومیز شست دیگر اکی رومیز شست ریپارتو شری نر کارتا را کشیم اکی رومیز جان بچه و چه بخشش برادر زن شد به همون خاطر اکی رومیز نه اومده اکی دولت یور اومده اکی رومیز نه اومده
برادرای از می نویسیم حاضر می پرتم تاکا تمام حاضر که پرتی بچه بچه تمام برادرای عزیز شروع نه اکای رومیز یا اکای رومیز باید بیا اکای رومیز بیا برادرها نباشم کی دعوت اکای با اکای کی خستی لصف بگیر اکای رومیز بچه بچه تیزش بگیر برادران برادرای عزیز کسایی که دم جای شروع نر مقصد خوی که مقصد ویگریشی کلان کنه خوی 500 روبلی سرته برادران 500 روبلی سری رقم مقصد بازی کنه ویگریش کلان میشوه اگر شما روزی باشه فرق نداره برادران اومدم من میکشم 500 روبلی ویگریشون کلان میشوه اکای دیل صاف بگی من اکای ابرور من اینا بوزینگر بچهای اوچا قطعی اکای من چیرم بوزینگر برادرو مقصد ایگروکو دا فرق نداره نویسه گوی هو تمام 500 روبلی برادرو کشیدن نگیرم ویگریشون کلان میشوه برای کیش دا آدمای خویشمند 500 روبله هست ایده با کی مقصد با اون مدرویم 500 روبله میخوام بازی کنن رنگی وره بودی این اکای رومیز نموده اکای رومیز جان بچه بچه تیزش بگی شعری نر اکای رومیز نمیدونم اکای دل صاف بگی نمیدونم اکا جون من همین اکای رومیز اشته میجرد کده اکای رومیز براتم کجا شدی شیر پلنگ یا ایسنا اوفنا نویس برادر اوخی یا اکای کی روی کریم از ما اکای وای روی نکریم ولی اکای ابرورا بدون بروی نکنی وای با فکرم مترو قطع کنم میدونم مترو دانی میره سویتش مو دو دی وای فای خوش نه وای فای خوش نه تمام اکا جون گم نیست اکا جون برادرای عزیز اکای رومیز جان بچه های اوچا بنویس میدانم برا جان بله اکا جان نواسیبیرس لای شیری نه نواسیبیرس لای چی بله برا جان 4 سحر شد نواسیبیرس دا باشی برات یا چیختا گفتنی بدون خاک در کجای شما ساعت 4 شد گاب نیست اکا جون اکای شیروان بچه اوچا بین 7000 براجان من روی کردم تا برادری عزیز در چه که دواسه بود خوی روی کنم خوی گوی که نه برادر من اینجا روی کردم اینا به نام شیروان 7000 روبله رفت اکتا برادرای عزیز شیروان رقمی همون برادر کی میگیره نه اکا حوزی می پرتم پروسو کارتا زبرکیروف که شد بعدی 5 من آمد تمام اکای رومیز قبول های بچه اوچا خوی میکنم قطر برادر با پرتو 300 روبل برادر شهر اینا مخت عرای افتگیم
300 روبل با پرتو رفتیم برادرای عزیز. اکای رومیز رقمی 6 300 روبل میپرتو. اکای منوچه رقم 57 1800 روبل دورا. اکای دیلا صوف بگی رقمش 3 و 4 600 روبل دورا. اکای کی اکای ابرور بچه اوچا رقم 1 و 2 400 روبل دور. اکای ابرور تمام برادر از رفتیم. رقم 1 11 رقم 2 20 رقم 3 11 رقم 4 20 رقم 5 12 رقم 6 20 رقم 7 رقم 7 هم 20 کاروچی رقم 2 20 رقم 4 20 رقم 6 20 رقم 7 20 برادرای عزیز. رقم 3 قطیر رقم 5 رقم 1 برادران 20 نیستن اصلی همش 20 برادرای عزیز. کسی خوشمند مرحمت بدروید. تمام برادرای عزیز رقم 20 برادران کی میدروه؟ رقم 1 3 5 برادران کی میدروه؟ 3 4 وره که جون 4 وره. رقم 6 هم برادر 20 کشم دهم 4 تا برادرای عزیز. ویگریش هیچ نیست برادر اتصال کربی مقصد گوی کش میکشم حق نمیگیرم بچه بچه به حق همیشه میکشم. اگر گوی میدروی مرحمت بدروین 900 روبلی میدروی برادرو. کشم برادرای عزیز. بچه ها چی میگوین؟ برادرای عزیز چی میگه؟ میدروی برادر رقم 1 3 5 دا میدروی شروع نه رقم 1 3 5 دا ها اکا 1 3 5 دا کی میدروی؟ فرق نداره بکش 3 برا. اکای ابرور گاو نیست بچه بچه. رقم 3 اکای ابرور برا. رقم 5 1 در کی میدرو؟ 5 1 اکی 5 1 اکای ابرور جان بچه بچه 500 روبل دیگه میپرتو یکا 500 روبل دیگه. رقم 5 اکای منو چیر. رقم 1 رقم 1 در کی میدرو برادرای از رقم 1 خولیه. رقم 1 6 قرطه دا میکشم نباشم برادر عزیز. سمی هم آمده گه دو کس در اومده کن دو رقم در اومده. کرو چی رفتیم؟ سمی یه برادر اومد 500 اومده که یک رومیش 600 اومد 500 اکی اپر اومد اکا جان اومد. رومیش چند سم اومد؟ 600 دوره 600 پروس برای بودشون 300 قدر 600 او یک قرطه باید دوره خودش 300 دیگه تمام. اکای رومیش بچه ها چه 300 روبل دستی ما دوری برادر بو. اکای ابرو رو کارت 500 دیگه خب میریم اکا تمام. اکای من چه اکای ابرو رو اومد 500 روبل اومد تمام اومد دوره دیگه. رفتیم برادرای عزیز. کسی میزنه شیروی نب اوشا باشه 3000 روبل اوشا برادر. دو رقم در اومدگی بچه ها چه 3000 روبل اوشا باشه.
تمام اکای منچر جان بچه ها چای نکشیدم کارت را. دو سه چهار پنج شش هفت دو سه چهار پنج شش هفت دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه کارت برداره اینجا میسته میخونیم. اکای ابرو رقم 2300 اکای دل صاف بگیر رقم 4 600 روبل داره اکای رومیز رقم 6 300 روبل داره اکای منوچه رقم 75 900 روبل داره. برادرای از کسی میزنه شیروی نر آشه باشه 3000 روبل. رفتیم رقم 2 10 تا رقم 3 20 تا رقم 4 21 تا رقم 5 رقم 5 31 تا رقم 6 20 تا رقم 7 12 رقم 5 برادرها با 31 آش شوتا اکی منچه آش شوتا براجان آش شوا شانسم باره 3000 اوکی دل صاف بگی 3 و 4 اکی دل صاف بگی اکی منچه می نویسیم اکی ابرار می نویسیم گاب نیست زنده باشی برادران می نویسیم رقم را شیرای نه رقم را می نویسیم همین 6 اکی 7 و 5 اکی منچر رقم 1 2 اکی ابرار رقم 1 2 را میگیری اکی ابرار بچه اوچا کجا رفتی یک دو اکی ابرار اکی ابرار جان بچه اوچا سم پارتو دیگه ما دوره یک دو بری من هم تلفون پیش بینا سلام علیکم خود چندیه ویگریش چند سمای و علیکم با سلام براجان خود 300 روبلی برادر 1800 روبل ویگریشه برادر عزیز. رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم. اکی دل صاف بگی رقم 3 و 400 اکی رومیز رقم 600 اکی منوچه رقم 7 و 5 3 و 300 دوری اکی ابرو رقم 1200 برادرای عزیز کسی میدونه شیرو نر 1800 روبل آش شوا. رفتیم رقم 1 رقم 1 22 تا رقم 2 20 تا رقم 3 10 تا رقم 4 20 تا رقم 5 رقم 5 باز 31 تا بچه اوچا رقم 6 رقم 6 32 تا رقم 7 رقم 7 20 تا رقم 6 اکی اکی رومیز بچه اوچا آش شوتا بس 32 برادر جان آش شوتا 1800 روبل داری آش شوا می نویسیم برادرای از رقم ها را می نویسیم. هفتور می نویسیم اکی رومیز برادر عزیز رقمی اکی رومیز جان بچه ها چه رقمی اکی کی اکی دل صاف بگی اگر پس کنه براجان خود گرفته میتونی اکی دل صاف بگی برادر چوکری رقم تا میگیری شیرینر رقمی 3 و 4
اکای دل صاف بگی رقم 3 و 4 میگیری. رقمش 4 و 6 اکای رومیز. رقم 3 را کی میگیره؟ رقم 3 خالیه برادرو. رقم 3 رقم 3 برادرای از می نویسیم. رقم 3 خالیه. رقم 3 را مکه منچیر. برادرای عزیز، همین برادرو وقتی پفتور شرکوان پفتور نویسوندن گیره بعد این هست تمام اکای منچیر گرم نیست برا جان. بعد این برادرای یک دست های برادرای عزیز مقصد اگر 500 روبلت جیلان تون باشه یک دست کشم. اگر گوی نه مقصد اگر برادرها خواهش نداشته باشن ایفیرم میکشیم. رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اوکی اومده گسیم ما اکی ابرو رقم 1 2 9 9 اکی منوچه رقم 5 7 3 2400 داری. اکی رومیز رقم 4 و 6 1200 داری. برادرای از کسی میدانه شیروی نر اوش شود. رفتیم رقم 1 22 تا. رقم 2 رقم 2 3 ولید. رقم 3 11. رقم 4 20. رقم 5 20. رقم 6 20. رقم 7 21. رقم 2 برادر با 3 ولید اوش شود. بچه های چه ادارو 800 روبل داری اوش شود. اکای ابرو روش شود. تمام اکا جون 1 و 2 اکای ابرو. یکم خوشمند دیگه نیست بچه ها چه تمام اکای منچر جون. اکای منچر پست. رقم 6 رومیز. برادرای از یکم خوشمند دیگه نیست مرحمت. رقمی 3 4 5 7 خالیه. سرم بگیر گفته سرم اکای ابرو. رقمی 4 5 7 برادرای عزیز. رقمی 4 5 7 خالیه. چانسون داره اکای منچر 2400. اکای منچر 2400 روبلی دیگه داری بچه ها چه بیا یکی او رو پارتیم روان 500 میزده سینو. اکای منچر برادرو 500 روبلی یا 300 روبلی کشم شیروی نر نویسی. تمام اکا جون 2000 چند سم داره؟ اکا جون 2100 سم نه برادر 2400 سم داری برادری عزیز. آنجا گیر میکرد 2400. رقمی 5 گیرم. تمام رقمی 5 برادر من گرفتم تا شیری نه. شام بیستی ها چند سمه؟ 2100. درست
با نام منوچهر 2100 روبل بچه و چه من رفت 2100 روبل. برادرای عزیز می نویسیم شیروی نه رقمی 4 و 7 کی میگیره رقمی 4 و 7 خولیه برادرو در 5 رقم کشم شیروی نه 5 رقم دا میکشم کسی زنه آش شو برادرو به همین تمام برادرای افیر میکشیم کشم 5 رقم دا کش تمام برادر 1 2 3 4 1 2 3 5 6 کسی میزنه برادرو آش شو یک دو سه پنج شش یک دو سه پنج شش یک دو سه پنج شش یک دو سه چهار پنج شش کارت باردارو اینا اینجا نیست اکی ابرو رقمی 1 2 3 900 روبل دوره اکی رومیز رقمی 600 اکی رومیز اگزرم پول شوخی اکی رومیز برادر ختم 900 روبل دوری اکی منوچر رقم 500 برادرای از کسی میزنه شیروی نر اوش باشه رفتیم رقم 1 11 رقم 2 20 رقم 3 10 رقم 4 رقم 5 20 رقم 6 20 برادرای عزیز رقم 5 رقم 6 رقم 2 برادرو واره کرگم 20 ده برادرای عزیز اگم خوش من باشه مرحمت بدروه رقم 2 رقم 6 رقم 5 اگم خوشمن است برادرای عزیز 1200 روبل برادرو وی گریش بود 600 روبلی کی میدرو 600 روبلی اگر باره شوه وی گریش چند سوم میشوه اکا جان اگر باره شوه برا جان مقصد اگر 7 رقم پر شوه بچه اوچه وی گریش برادر کلان میشه خب باره تو باره برادری عزیز مقصد باره کلان هست مایده هست برا جان هر خیلی برادر 600 روبلی نیسته شیروی نر کارتا را دسته کس کشم دسته آدم میکشم 2 5 6 را برادرم میکشیم کارتا را کسی میزنه همه 1200 اوشه باشه دو پنج شش دو پنج شش دو پنج شش 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 کارتا اینجا میسته میخونیم بو اکی ابرو رقمی 2 900 روبل دوره اکی رومیز رقمی 6 900 روبل دوره اکی منوچه رقمی 500 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نه همو 1200 اوشه باشه رفتیم رقمی 2 20 رقمی 2 رقمی 5 20 رقمی 5 رقمی 6 22 تا رقمی 6 رقمی 6 اوش شد تا 22,200 روبل داری برادرای عزیز شیروی نر چی گفتنیم برادرها دیگه مقصد بوزینگران نیستن همه کسا زنده و سربلند باشه بچه اوچه مقصد بوزینگران 500 سمی مقصد اگر دلتون 500 سمی کشه بچه اوچه من 500 روبله کشیم برادرو 500 روبله میکشیم اگر کسی جلند داشته باشه مقصد وی گریشتون کلان میشه برادرای عزیز اون کسی هسته خویش من اگر نباشه برادرها افیرم میکشیم کسیم داره در جولی اکی ابرور قطعی اکی رومیز برادرو واتساپ در نویسه شیروی نر
کشیم. یک تا کشیم. گپ نیست اکا جان من اکای منوچهر راضی باشه اکای کی راضی باشه میکشیم. صد میگه میشه 600 میگه 7 کاس دور چانس میشه. 7 کرشش براجون 42 میشوه شیر نر 42 میشوه значит 4200 میشه 3700 روبل برادر 3800 روبل ویگریش میشه برادر. برادرای عزیز خوشمند و مرحمت شیروی نر یکم برادرو کشیم 500 روبل کی چی میگه یکم 500 روبل کشیم یونی برادرای عزیز تگده هیچ که نمیخواه به فکرم اکای ابرو رو براجون اکای منوچهر اکای رومیز برادران نمیخوام 500 روبله همه کسا زنده و سربلند باشین شیروی نر تگده سهری به ساعت 11 مسکو برادرها با افیر سر میتیم هست میزنه برادرای عزیز مقصد برادر جنو زنده و سربلند باشین همه کسا برادرای عزیز تگده سهری ساعت 11 مسکو خطی برادرها با افیر میشوه اکای ابرو رو بچه اوچه در واتساپ بنویس اکایی که سم دوره نویسه پلاتونا میپرتم همه کسا زنده و سربلند باشین. شش و 500 گپ نیست زنده باشین همه کسا